بره. خب سیاوش، خب من و سیاوش از صبح تا الان داشتیم با هم کار میکردیم. ذهنمون خیلی درگیر بود، داشتیم در رابطه با ترایب و پروداکت مارکت فیت و این داستانا میرفتیم جلو و الوعده الوفا تو پادکست قبلی قرار شد که یه مقداری بیشتر راجع به ترایب صحبت بکنیم. یه مدت خیلی زیادی بود که از زمانی که با هم آخر صحبت کردیم میگذره، فکر کنم حدود چقدر شده؟ 3-4 ماه شده. آره فکر کنم 3-4 ماه شده و خیلی اتفاقات زیادی افتاده و مثل همیشه هدف ما از پادکست ها به اشتراک گذاری تجربیاتمونه. یه دوره فاندینگ رد کردیم، یه بار دیگه دوباره فاند ریز کردیم. تو پروسس پیدا کردن پروداکت مارکت فیت رو دیگه نمیتونم فارسیش کنم، تناسب محصول و اینو داریم و تیم رو بزرگتر کردیم. الان تقریبا شاید اون موقع که با هم داشتیم صحبت میکردیم نزدیک 10 نفر بودیم. الان نزدیک 30 نفریم توی یه بازه 4-5 ماهه و میریم که داشته باشیم اپیزود جدید. چطوری سیاوش؟ خیلی خوبم، همه چی خیلی خوبه. آره خیلی اتفاقای زیادی افتاده از دفعه پیش. فکر کنم جالب ترینش همون بود که دفعه آخر صحبت کردیم گفتیم که یه فاند ریزینگ داشتیم و $3 میلیون فکر کنم رو ارزش گذاری 19 میلیون پول ریز کردیم. بعد جالبیش این بود که یه ماه 2 ماه بعد از همون ماجرا که اپیزود داشتیم با هم دیگه چند تا شرکت دیگه نمیشه سکویا اومد، اندرو هورویتز A16Z اومد بامون صحبت کنه، بعد CRV یه چند تا دیگه اومدن و گفتن که خب بیا یه ذره بیشتر پول بگیر دیگه. بعد ما هم گفتیم که خب نمیخوایم بیشتر از این دیگه دایلوت بشیم یا سهاممون بیاد پایین، که یکیشون اومد گفتش که بیا میخوای والویشنتون رو کلی ببریم بالا و ما هولوش یه $4.5 میلیون دیگه هم USD ازشون گرفتیم روی این دفعه ارزش گذاری $43 میلیون. یعنی ما تو کمتر از فکر کنم 2 ماه والویشنمون از 19 میلیون شد $43 میلیون. این 2 تا راند حساب شد یا یه راند؟ ما در واقع اومدیم راوند سیدمون رو تاپ آپ کردیم، یعنی اضافه کردیم روی همون راوند، که حالا خود اونم شاید جالب باشه که مثلا چرا مثلا اسمش سیریز ای نشد، چرا هنوز میگیم سید. دلیل اصلیش فکر کنم به خاطر اون مرحله‌ایه که ما توی شرکت توشیم دیگه، که مرحله سید مرحله‌ایه که به قول معروف می‌خوایم همون پروداکت مارکت فیت رو پیدا کنیم و سیریز ای دیگه موقعیه که تو دیگه پروداکت مارکت فیت رو داری، حالا میخوای دیگه بدوی. یعنی یه مرحله انگار ما هنوز تو مرحله ایم که لب پیست داریم تمرین میکنیم، بعد داریم آماده میکنیم خودمون رو که وقتی که رفتی سیریز ای دیگه اون رو میخوای پوله رو بگیری، همینطوری بریزی روی پروداکت و در واقع پیشرفت و گروث پروداکت رو ببری بالا، که انگار دیگه اون موقع توی پیستی. خب اینم موضوع جالبیه که دوست دارم یکم باهاش صحبت کنیم، چون هنوز بین علما اختلاف خیلی زیاده که سریز سی چیه، سریز ای چیه. خیلی‌ها رو رقم نگاش میکنن، میگن $10 میلیون به بالا مثلا دیگه سریز ای حساب میشه. خیلی‌ها استیج کمپانی رو نگاه میکنن. به نظرت همچنان بین علما اختلاف، هر کسی تعریف خودش رو داره یا نه واقعا یه تعریف جا افتاده از اینکه سری ای کجاست، سری سید کجاست هست؟ فکر کنم مبلغه خب مهم هستش، اما خب خیلی فرق داره. مثلا تو کانادا وقتی یه شرکت میخواد از اینوستورهای کانادایی پول بگیره خیلی عدد متفاوتی کمتریه نسبت به آمریکا. آمریکا کلا فکر کنم از همه جایی خیلی زیادتر بزرگتر راوندا. یعنی مثلا ما $7.5 میلیون که اومدیم ریز کردیم، که چون اینوستورامون خب همه اکثرا آمریکایی بودن، خیلی‌ها توی کانادا سریز A شون کمتر از $7.5 میلیون USD. یعنی اون مبلغ کم میشه. اما بیشتر که من لااقل با اینوستورایی که صحبت می‌کردیم همین بود بحث، که آقا الان شما می‌خواین پروداکت مارکت فیت رو پیدا کنید، هنوز اون استیج کیندرگاردن یا مثلا مهد کودک هستید که می‌خواید ببینید که پروداکتتون داره کار میکنه نمیکنه، یا اینکه می‌خواین پول بریزید رو مارکتینگ و بذارید رو سیلز و بعدش برید پیشرفت بدید. من فکر کنم اون تعریف خیلی بهتریه و ما خیلی هول دادیم به سمت اینکه ما می‌خوایم هنوز اینو تاپ آپ سیدمون باشه، یعنی اضافه به سیدمون بکنیم. دلیل اصلیش هم همین بود، می‌خواستیم بگیم که آقا این پولو گرفتین، نه این زورمون کنین که آقا زود خرج کن پول و اینا، به خاطر اینکه تو وقتی میری توی سریز A و سریز B فشار میارن بهت که باید زود پوله رو خرج کنی، چون میخوان نشون بدن که چه سرعت اون به قول معروف هم هاکی استیک و اینا رو میخوان ببینین، رشد هاکی استیک که دلیلش هم اینه که یه همچین شکلی هستش، میخوان اونو ببینن.
ولی خب چون ما گفتیم نه این هنوز سیدمونه، قضیه هم همین بود که مطمئن بشیم که ما هنوز داریم در میاریم که آیا این محصولمون باید چه شکلی باشه. یه چیزی که من خیلی استفاده میکنم اینه که ما پروداکت مارکت فیت نداریم هنوز، یه پرامیس مارکت فیت داریم. یعنی یه قولی هست، یه چیزی رو نشون میدیم به مشتری که ما الان یه سری مشتری داریم که محصولمون واقعا اون محصولی که خودمون میخوایم نیست، اما حاضرن که به خاطر اینکه اون قوله رو یا اون آینده رو اینقدر خوششون اومده حاضرن از الان پول بدن تا اینکه برسیم به اونجا. یعنی تشویقمون کنن که برسیم به اونجا. خیلی جالبه و این به نظر من یکی از زیباترین اتفاقاتیه که هم توی این استارتاپ ما خیلی تنجبل الان دیدیمش و باز کردنش به نظر من خالی از لطف نیست. فقط من برای اون کسایی که تازه پادکست ما اضافه شدن بگم که چون ما همینجوری همیشه شروع میکنیم، همیشه به من میگن مهماناتو معرفی کن، منم چون فاز گرفتم که انگار مثلا دیگه همه ما رو میشناسم معرفی نمیکنم. نه ولی خب منظورم این کامیته کوچیکی که بچه‌ای که پادکست گوش میکنن، چون همیشه حسابو برای میذارم که از اولش با ما بودن، این کارو نمیکنم. ولی سیاوش محمودیان سی او ترایب، پارتنر و کوفاندر من و محسن ملایری آواتک هم هست و ما هر ستامون توی ایران یه صحبتایی رو کردیم و بعد با هم دیگه تصمیم گرفتیم که بیایم کانادا و توی این مدت نزدیک 3 ساله که داریم با هم دیگه فعالیت میکنیم، با هم دیگه شروع کردیم. الان برای کمپانی همونطور که اول پادکست هم گفتم فاند ریز کردیم و هدف از این پادکست صرفاً اتفاقاتی که داره برامون میفته رو داریم با بقیه به اشتراک میذاریم، چون همین به اشتراک گذاشتن اطلاعات همون روشی بود که ما خودمون هم بقیه یاد گرفتیم. یعنی ما خودمون از قبلی‌ها یاد گرفتیم، هنوز هم داریم یاد میگیریم. الان هم خیلی فاز آموزشی ور نداشتیم، صرفاً شیر کردن تجربیاتمونه و این بلند حرف زدن راجبش برای خودمون همیشه چراغ روشن میکنه. و الان هم میخوایم راجب این صحبت بکنیم که چجوری داریم دنبال پروداکت مارکت فیتمون میگردیم، چون هنوز پیداش نکردیم. و چیزی که من فکر میکنم برای خیلی الان سوال باشه اینه که چجوری کمپانی رو همونطوری که گفتی هنوز پروداکت مارکت فیت رو پیدا نکردیم، تازه هم برگشتین اومدین کانادا، هیستوری خیلی خاصی هم آنچنان نداشتیم، چجوری انقدر کمپانی رو داغ کردید به اصطلاح و هات کردین که سرمایه‌گذارایی مثل سکویا کپیتال و بسمرز و نمیدونم آینوویا و اینجور کسا دنبال شما هم و پول هم تازه گرفتین و بعد همچنان دارن دور میزنن که بازم بیشتر بهتون پول بدن و ما قبول نمی‌کنیم و به قول خودت تاپ آپ کردیم به خاطر اینکه بتونیم اینا رو داشته باشیم. پس احساس می‌کنم اگه بحث از اینجا باز بکنیم که چجوری اینقدر کمپانی هات دیل شده و چجوری بقیه میتونن این مدل رو پیاده سازی بکنن، بحث کمک کننده‌ای باشه. عالی، بسیار عالی. حالا من نمیدونم چقدر میخوای اول یه شروع کنیم مثلا ترایب چی هست، چی کار میکنه؟ آره اینم انقدر پرسیدن و هی ما نگفتیم. آره فکر کنم اون بتونه خیلی کمک کنه برای اینکه بعدشو بگیم. خب ببین ترایب اصلا از قبلش شروع کنیم، مثلا چرا ترایب اومدیم شروع کردیم ساختن. حالا برای خودمون انقدر حرف زدیم بین من و تو و محسن، خب انقدر واضحه، ولی شاید بعد نباشه همینو دوباره یه بار بگیم با هم دیگه. خب طول این مدتی که ما بودیم کلی محصولای مختلف اومدیم ساختیم، هم خودت هم محسن هم من، مثلا از نمیدونم انجمن هوش مصنوعی ایران، انجمن هواداران آیفون، اونا رو مثلا اومده بودیم ساخته بودیم و اینا اکثرا فورم بودن اون زمان دیگه. آره جوابگو، حالا جوابگو آخریش بوده، ولی قبل از اونها همین سیستم اومدیم اینا رو هی دونه دونه ساختیم. هر دفعه هم که اومدیم اینا رو ساختیم، حالا یا از ویبولاتن مثلا استفاده کردیم، قبلا PHP بود، بعدش نمیدونم PHP نیوک و همه اینا اومدن ولی هر دفعه ما مخصوصا محصولایی که میساختیم خیلی حس سوشال توش داشتش یا مثل شبکه‌های اجتماعی بودش و هر دفعه می اومدیم یه سری چیزا رو از اول میساختیم. مثلا می اومدیم از ابتدا بیا فید بساز، بیا نوتیفیکیشن تو درست کن، بیا نمیدونم مادریشن رو درست کن، که هر کدوم از اینا یه قسمت یه مشکل خیلی بزرگه. یعنی به نظر شاید آسون بیاد، ولی خود مادریشن، این که مثلا آدما همدیگر رو اذیت نکنن، طرف فحش نده، بعد آدما هم خیلی خلاق میشن تو این چیزها، یعنی مثلا واسش ستاره میذارن، واسش نقطه میذارن، یعنی همشون مشکل‌های خیلی بزرگیه. یکی میگفت چند بار لاگین پیج بسازیم. آره هر دفعه ما اومدیم اینا رو از اول نوشتیم با تکنولوژی‌های مختلف و اینا
و الان هم سال دیگه 2021 اون موقعی که حالا شروع کردیم 2019 اینا. و چرا باید دوباره همه اینا رو از اول بسازیم؟ حالا کلا ما اومدیم گفتیم بیا یه پلتفرم، دوباره این هم فکر کنم فارسی نداره، سکو، حالا بخوای اسم فارسی شو بیایم یه پلتفرمی بسازیم که آدما بتونن راحت یه انجمن برخط یا آنلاین کامیونیتی بیان بسازن. و این اگه بخوایم اینو ببینیم کار آسونی نیستش این ساختن این. حالا چرا اصلا ایده اینه که میخوایم پلتفرم بسازیم به جای اینکه مثلا یه سافتور میتونه باشه دیگه؟ به خاطر اینکه ببینید هر انجمن آنلاینی رو که بری ببینی با اون یکی فرق داره. یعنی مثلا برای گیمرها یه مدلی میخوان بسازن، یعنی مثلا فلان شرکت یه مدل میخواد بسازه، من میخوام یه مدل بسازم، خودت تو ایده روتینت مثلا میخوای بسازی اونم دوره شبکه اجتماعی ولی خیلی متفاوته. برای همین ما به این نتیجه رسیدیم که شاید بهترین راه این باشه که ما بیایم این مشکلات اصلی و سخت رو بیایم حلش بکنیم، مثل دوباره فید، نوتیفیکیشن، مودریشن، انالیتیکس، سرچ و بقیه چیزا همشون اپ خواهند بود. یعنی ما ایده شاید جالبی که خیلی جذابه برای سرمایه گذارا همین این تیک است که ما میتونیم خیلی، حالا به قول معروف، محصولا یا افقی ان یا عمودی هستن دیگه. معمولا محصول عمودی ساده ترن، به خاطر اینکه تو یه دونه یوز کیس خاص رو میگی ریحون، آقا سفارش غذاست، همینه، اسکوپش انقدره، همه اون کارا رو انجام میده. ولی وقتی میخوای یه محصولی بسازی که روش بشه آدما تعیین کنن که این چه شکلی باشه، یهو خیلی سخت و پیچیده میشه و باید خیلی تمرکز کنی که برای برنامه نویسا راحت باشه که روی اون محصول شما بتونن برنامه بنویسن. ما هم دقیقاً همینو گفتیم اون مشکلات اساسی رو ما حل میکنیم که خیلی زمانم میبره، بقیه چیزا اپه روی سیستم. میخوای ایونت داشته باشی اپه، سوال و جواب اپه، نمیدونم میخوای اینتگریشن داشته باشی با اینترکام، با زندسک، اینا همشون اپ میشن. و نسل جدید سافرهای سافر از سرویس یا حالا سافر از سرویس هم دیگه نمیتونم ترجمه کنم، آقا قرار نیست ترجمه بشه نمیکنم، اصلا اشتباه ترجمه کردنش. ولی مثلا استرایپ که این گیتوی پیمنت برای اینترنت هم هست، اونم یه همچین اپروچی داشت دیگه. یعنی خیلی دیولپر فرندلی شروع میکنن، یعنی سعی میکنن اون انجین، اون موتور قضیه، اون بنیان قضیه رو فراهم بکنن تا بعد اپلیکیشن های دیگه بیاد بتونه روی اینا اتفاق بیفته. دقیقاً. یه مثال خیلی جالبش که من خیلی به اینوستورها میگم، اولا میگن که ما میخوایم بشیم اون سیستم عامل برای متصل کردن آدما. حالا ورژن فعلیمون چی کار میکنه؟ ورژن فعلیمون رو ما میگیم که ترایب یه پلتفرم هستش که به کمپانی ها، شرکت ها کمک میکنه که بتونن یه سوشال نتورک خیلی اختصاصی یعنی کاستومایز شده برای خودشون رو بسازن که آدما، مشتریاشون رو به هم متصل کنن. این الان چیزیه که ما داریم. حالا چرا الان پس یه بخش هستش که ما میگیم ما فقط فعلا میخوایم شرکت ها رو در واقع بهشون سرویس بدیم و حالا یه مقدار اختصاصی تر حتی الان به این نتیجه رسیدیم که میخوایم شرکت هایی که یه محصول دارن و مشتریاشون در مورد اون محصول میخواد صحبت کنه رو میخوایم سرو کنیم. یعنی یه مقدار اومدیم اونجا در واقع عمودی ترش کردیم. اما نکته خیلی اساسی اینه که همچنان ما محصولمون خیلی یه محصول افقی هستش یا هوریزونتال میگن، ولی ما اومدیم این تیکه مثلا کاستومر ساکسس یا موفقیت مشتری رو میخوایم روش تمرکز کنیم. حالا بعداً وقتی اینو قشنگ اپاشو نوشتیم، همه اون اپایی که دوست داشتیم و براش نوشتیم، بعد میریم یه تیکه دیگه مثلا مثل آموزش، بعدش شاید بخوایم مثلا بریم انواع مثلا برای گیمرها رو بهش حمله کنیم. اما نکته اینه که ما محصولمون باید یه پلتفرم باشه. یه مثال خیلی قشنگش شاپیفایه. یعنی در واقع من خیلی وقتا به اینوسترها میگم که هر کاری که شاپیفای با آمازون کردش ما میخوایم با فیسبوک بکنیم. شاپیفای اومد گفتش آمازون فوق العاده است، میشه روش محصول فروخت، حالا چطوری ما میتونیم این رو بیایم یه کاری کنیم که شرکت ها بتونن برند خودشون رو داشته باشن، قیافه خودشون رو داشته باشن، خودشون چیز کنن. و اومد مشکل اصلی دوباره اومد حل کرد، پرداخت پول برای خرید محصول اونو اومد حلش کرد و فرستادن جنس و انبارداری، این مشکل‌ها رو اومد حلش کرد. چیزایی که مثلا آمازون خودش میکرد ولی این اومد گفتش که ما میتونی برند خودت باشی، کمتر هم نیاز به کس دیگه ای پول بدی. و در واقع این دیسنترالایز کردن یا نمیدونم بده بره دیگه دیسنترالایز کردنه که در واقع شاپیفای اومد برای آمازون انجام داد، ما میخوایم برای فیسبوک انجام بدیم. این هدفیه که داریم
ولی همیشه میگیم ما خیلی داریم شرط بندی میکنیم روی اینکه دیولپرها و برنامه‌نویسا بتونن تو روی سیستم ما در واقع اپ های جدید بسازن و فانکشنالیتی جدید بسازن، که این خودش یه بحثی هست بهش میگن نتورک افکت که خیلی مهمه، که خیلی حتما اسمشو بچه‌ها شاید شنیده باشن. ماجرا اینه که نتورک افکت یعنی که تعداد کاربرات هرچی بیشتر میشن، ارزشی که شما به هر کاربر میدی بیشتر شده. خب مثال دارم میزنم، توی شاپیفای هر چقدر که بیشتر آدما از شاپیفای استفاده کنن، کردیت کارت های بیشتری آلردی رو شاپیفایه، در نتیجه وقتی پرداخت قرار انجام بشه خیلی راحت تر اون پرداخت انجام میشه، طرف نیاز نیست دوباره بره کردیت کارتشو پیدا کنه دوباره بیاد. حالا برای ما هم دقیقاً همینه. این اپ ها بخوای در نظر بگیری، هر چقدر بیشتر ما یوزر داشته باشیم، دیولپرهای بیشتری دوست دارن اپ بنویسن رو سیستم ما، هرچی دیولپر بیشتری باشن اپ های بیشتری ساخته میشه و یوز کیس های بیشتری رو ما میتونیم در واقع پوشش بدیم و هرچی یوز کیس ها بیشتر باشن بعداً میتونه یوزرهای بیشتری داشته باشیم، به خاطر اینکه حالا بزرگتر شدیم. قبلا فقط برای ساپورت و مثلا کاستمر سکسس بودیم، حالا الان برای گیمرها هم این خیلی جذاب خواهد بود، بعدها برای یوتیوبرها شاید جذاب باشه. مثال کلاسیک نتورک افکت همون تلفن دیگه، تلفن قدیمی آنالوگا که حالا اومده بود، نه دیگه یا آی مسیج که حالا یا حتی آی مسیج. ولی مثال کلاسیکش اینه که یه تلفن، اگه یه تلفن داشته باشی که خیلی به درت نمیخوره، 2 تا تلفن داشته باشی باز بد نیست، میتونی با یه نفر صحبت بکنی. ولی 3 تا تلفن داشته باشی ارزش نتورک خیلی بالاتره، چون هم میتونی به اون دوستت زنگ بزنی، هم به اون یکی میتونی زنگ بزنی، هم اون میتونه به اون یکی زنگ بزنه و 4 تا بشه، 5 تا بشه، به صورت خیلی کامپاوند تمام این ارزش کمپانی خیلی بیشتر میشه و اون نتورک ازش خیلی میره بالاتر. دقیقاً چسبندگی هم زیاد میکنه. مثلا من الان یه دلیل، شاید تنها دلیلی که الان از iOS یا آیفون دارم سویچ مثلا نمیکنم به دیوایس هایی که مثلا الان اندروید دیوایس هایی داریم که خیلی از نظر سخت افزار بهتره، اما برم اونجا حالا دیگه نمیتونم آی مسیج بدم، هر چی تکست میفرستم سبز میره، میدونی. به خاطر همین دلیل من الان بیرون نمیتونم بیام از اون سیستم. یعنی اینکه به خاطر اینکه مک، حالا لپتاپ من مک هستش، آیفون خیلی در واقع چسبندگی بیشتری رو برای من ایجاد میکنه. حالا من نمیدونم توی ایران یا کشورهای دیگه این بحث آی مسیج، آی مسیج اون سرویسه که مثل واتساپه ولی فقط رو آیفون کار میکنه. یه چیزی بلک بری هم داشت دیگه، همچین چیزی. آره اصلا فکر کنم بی بی ام بود. آره. و خیلی جالبه که شاید خیلی ملت به اینو به عنوان یه فیچر خیلی قوی نگاه نکنن، خیلی هم شاید اپل رو تو دنیای مثلا مسنجرها نبینن، ولی اپل خیلی سوسکی اونجا داره یه نتورک خیلی بزرگ داره ران میکنه. و خیلی هم جالبه که من داشتم یه سری آرتیکل میخوندم، دیسیژن فاکتور بزرگیه برای خیلی‌ها. یعنی خیلی‌ها که از آی مسیج از اکوسیستم اپل یا آیفون نمیرن بیرون به خاطر آی مسیجه و خیلی دلیبرتلی و از قصد اپل آی مسیج رو اویلیبل نمیکنه روی مثلا دیوایس های اندروید و جاهای دیگه و مطمئنم که برنامه‌های خیلی بزرگی هم براش خواهد داشت در آینده. و این برمیگره حالا بحث همین نتورک افکت هم که شد. مثلا من یادمه تلگرام، من اون موقع که تلگرام داشت پا میگرفت، من اون موقع ایران بودم و همینطوری که یوزرهای تلگرام زیاد میشد دیگه واقعا باید سویچ میکردی، یعنی به اصطلاح مجبور میشدی، پول میشدی که برای اینکه بتونی با بقیه در ارتباط باشی تو هم اونجا باشی. و همینطوری که همه رو پلتفرم بیشتر میشدن این اتفاق میافتاد. یکی از دلایل جالبی نتورک افکت خوبیش هم اینه که تو اگر اینقدر خوش شانس و لاکی باشی که بتونی این نتورک افکت رو هیت بکنی، ممکنه محصولت خیلی محصول در و داغونی هم باشه که نمونه‌هاشو قبلا داشتیم، ولی به خاطر اون نتورکی که روشه یوزرها سویچ نمیتونن بکنن. کاست آف سویچ بالاست، هزینه در واقع رفتن به پلتفرم دیگه خیلی بالاست که همون چسبندگی رو ایجاد میکنه دیگه. در صورتی که برای پلتفرمایی که نتورک افکت ندارن کاست آف سویچ تقریبا صفره. یعنی برای یک یوزر، من اگه دارم از این لیوان استفاده میکنم، برای اینکه لیوانمو عوض کنم یه لیوان دیگه استفاده کنم، تقریبا الان یه کاست ریز داره، چاییشو باید بریزم تو ولی اگه خالی بود واقعا کاست سویچش برام کم بود. آره شاید کاست آف سویچ مثلا این بسته به رنگش و مثلا رنگی که توی مثلا ساختمون تو هستش بیاد به ساختمونت باشه، تنها چیزی که میتونم حس کنم همون میتونه باشه. و ما هم اتفاقا توی ترایب روی این قضیه نتورک افکت خیلی داریم حساب باز میکنیم. یعنی یکی از دلایلی که داریم به قضیه نگاه میکنیم اینطوری که یوزرها رو ما اگه بتونیم توی این استیجی که میخوان کامیونیتی بسازن
لاکینشون بکنیم و اینا شروع بکنن روش ممبر جذب کردن، در آینده کاست اف سویچشون خیلی میره بالا. این یه ذره نتورک افکت شاید این نباشه. شاید نتورک افکت اینه که تو وقتی یه اکانت روی ترایب داشته باشی، روی کامیونیتی دیگه با یه دونه کلیک بتونی عضوش بشی. این شاید یه مقدار بیشتر باشه، چون اینو من بیشتر فیچر کاست اف سویچ درست اینا اصلا جزء بحثی که همچنان داریم. یعنی هنوز داره آنگوینگ و من اینو دوست دارم، این کلکلایی که هنوز داریم راجع به این موضوع میکنیم. مثلا اسلک شیر چنلش در واقع اسلک برای اینه که بتونن مثلا شرکت‌ها داخلش چت کنن. تو ایران فکر کنم ماترموست استفاده میکنن که اوپن سورس، همون مثلا یه ورژن دیگه اون هستش که وای کامبینیتور. تو ایران تلگرام استفاده میکنن. آره تلگرامو داخل شرکت‌ها. آره خب مثلا تلگرام خب اجازه نمیده به اینکه تو بتونی کلی ببینی که مثلا چی داره، کی داره چی کار میکنه، یا مثلا به شرکت اجازه از بالا نگاه کردن به اون یا مثلا در واقع مرتب کردن رو نمیده. بعدیش فقط این هستش. اما آره حالا ماترموست یه ورژن دیگه هست مثل اسلک، اما تا قبلش میگفتن این نتورک افکتش کمه، به خاطر اینکه تو یه تیم داشتی، داخل فقط همون تیم بودی، بعدش اومد و این شیر چنل رو اضافه کرد. الان مثلا من یه شرکت دیگه رو اسلک باشه، خیلی کامیونیکیشن باش راحت تره و در نتیجه میتونم یه دونه چنل درست کنم که بین من و اون تیم اون اسلک اون شرکت دیگه هستش. و خب خیلی جالبه که اومد مثلا این تصمیم رو گرفت. حالا الان من بخوام برم بیرون، باید همه اون مشتریامون رو که چنل مشترک درست کردیم بگم حالا مثلا بیاین تو مایکروسافت تیمز و خیلی سخته این کارو بخوام انجام بدم. خب ببین، این وقتی راجع به ترایب داریم صحبت میکنیم و داریم میگیم که مثلا ما فوکس میکنیم روی یه اتفاقاتی که همیشه داره توی پروداکت ها میفته، شاید خیلی ها مثلا فکر کنن خب این که یه CMS، یه کانتنت منیجمنت تول مثل وردپرس یا مثل دراپل، ولی اینو من اضافه کنم بهش که طوری که ما اینو می‌بینیم، ما یه آها مومنت خیلی داشتیم. یعنی ما قبلا این ایده‌های سوشال نتورک و اینا رو داشتیم و خب معمولاً CMS های دیگه هم خیلی طراحی نشدن برای اینتراکشن بین یوزرها. یعنی معمولاً همشون یه حالت وان تو منی هن. یعنی از یک طرف به تو پابلیش میکنی برای تعداد خیلی زیاد دیگه، و پلتفرمایی مثل فیسبوک، توییتر و اینا منی تو منی هن. یعنی یک نفر پابلیش میکنه برای تعداد خیلی زیادی آدم دیگه و بالعکس. و این ترند یواش یواش داره توی جای دیگه اتفاق میفته. یعنی شاید خیلی از افراد یوتیوب و یه سوشال نتورک در نظر نگیرن، ولی یوتیوب یه شبکه اجتماعی ویدیو محوره. دریبل که برای دیزاینرها میتونن شاتاشون رو آپلود بکنن، یه شبکه اجتماعی عکس محوره. یا تویچ حالا یه شبکه ویدیو محوره که فوکسش روی ویدیوهای بازیه. ساوند کلاود مثلا. ساوند کلاود دقیقاً. همه اینا سوشال نتورکن در نهایت. آره. و یواش یواش ما دیگه دقت کردیم دیدیم تو تمام پلتفرمایی که این روزا دارن میسازن، اولا دیگه سوشال نتورک یه جورایی دیگه کاتگوری نیست. تقریبا همه اپ‌ها یه نمه دیگه سوشال نتورک هستن. یعنی تو میتونی در آینده هم پیش بینی کنی که یخچالت هم یه سوشال نتورک، یه اسکرین داره، ماشین تسلات هم یه سوشال نتورکی داره. و کسی یا حتی این VR در آینده که میخوان VR بذارن، به هر حال اون عینکه رو که میذاری، یکی باید این انجین و تکنولوژی این که چجوری آدما به هم دیگه اد بکنن، گروپ بسازن، چجوری برن تو این اتاقا. حالا تو بعدا میتونی یه لایه ویرچوال ریالیتی روش بکشی، ولی یکی باید اون آندرلاین تکنولوژی این که مثلا یکی وارد در شد، یه دینگی تو گوشت بیاد، یه نوتیفیکیشنی بیاد. و من فکر میکنم که ما توی سال 2021 همچنان CMS یاد داریم، مثل همین حالا وردپرس، مثل چه میدونم وبسایت بیلدر، مثل وبفلو، ادیتور اکس که اومده و خیلی خیلی تولای دیگه. ولی یه CMS برای سوشیال نتورک که ممبرز منیجمنت داشته باشه، مادریشن داشته باشه، نوتیفیکیشن و فید داشته باشه، که تو اگه اینا رو بهت بدن تو تقریبا میتونی همه چی باش بسازی. تو میتونی یه چیزی شبیه یوتیوب بسازی، تو میتونی یه چیزی شبیه ساوند کلاود بسازی، تو میتونی یه چیزی شبیه فیسبوک و توییتر بسازی. و من فکر میکنم زیبایی ایده همینه. جایی که ولی میخوام بهش برسم اینه که همین ایده به خاطر اینکه خیلی ایده قشنگیه، اوپن اندد بودنش خیلی خطرناکه. یعنی اینی که تو میتونی باش همه کاری بکنی، این یه فرمول برای فیل شدن به اصطلاح. خیلی مثل میمونه که بگی من میخوام یه چت تول بسازم برای هر کی که حالا خواد چت استفاده کنه. و این نکته پروداکت مارکت فیتیه که همچنان ماها
خودمون درگیرشیم و اشتباهی که خیلی‌ها میکنن و لزوما معنیش هم نیست که این اشتباهی چون خیلی‌ها میکنن و ما چون الان میدونیم این خطر وجود داره ما اشتباه نمی‌کنیم. برای همینه که هنوز مدت‌های خیلی زیاد راجعش صحبت می‌کنیم و الان می‌خوام راجع به این صحبت بکنم که ما چرا این طوله رو که اینقدر چون به هر کی که میره اینوستورها هم همینجوری اکسایتد شدن. اصلا اینوستورها ببین من همیشه آخرین تیکه در واقع پیچ یا حالا صحبتی که با اینوستورها می‌کنیم دقیقاً همینه. یعنی میرسیم به اینجا بعد دمو پروداکت یا محصولمون رو بهشون نشون میدیم. بعدش ببین یه نکته‌ای که جالبه اینه که ما یه در واقع مفهومی داریم توی ترایب به نام اسپیس که اسپیس در واقع یه فید داره، یه سری آدم توش هستن و یه نوتیفیکیشن داره. یعنی میاد اون در واقع فضاهای کوچیکیه، چون یه شرکت داریم که کل قضیه است مثلا، بعدش خب قسمت‌های مختلف داره دیگه، رومای مختلف داره، اونا رو ما بهش میگیم اسپیس. بعد ما یه کانسپتی داریم به نام اینکه اسپیس تمپلت، حالا اسمشو میگیم، که البته خیلی اصلا نیاز نیست اصلا ببینن به خاطر اینکه پریست داریم براش و همش ساخته شده است. و جالبی موضوع اینه که وقتی میرسیم به اینجا تعریف این تمپلت ها و میگیم که ما مدلی که انسان‌ها با همدیگه متصل میشن رو داخل هر کدوم از این اسپیس ها میتونیم به وسیله این تمپلت ها تعریفش کنیم. مثلا شما توی یه دونه کلاس درس آدما شاید مثلا آنلاین بخوان زوم با هم دیگه میتینگ داشته باشن، فقط چت کنن، اما همینو مثلا تو برید توی مثلا دارم میگم یه کامپانی شاید مثلا بخوان ایونت داشته باشن بتونن جاب پست کنن، شغل پست کنن، میدونی؟ و ما در واقع میگیم روشی که آدم‌ها قراره که داخل این فضا به هم دیگه متصل بشن رو توسط اون تمپلتی که داریم تعریف میکنیم داریم تعیینش میکنیم. و وقتی میرسیم به این تیکه و میگیم که این اپ ها تعیین میکنن که توی این محیط آدما چطوری به هم دیگه متصل میشن و ما میتونیم اینو به صورت‌های مختلف رندرش کنیم. حالا روی موبایل میتونیم بکنیم، روی همین ماشین تسلا، اسکرین ماشین تسلا، پس فردا شاید مثلا تو ویرچوال ریالیتی همونطوری که تو گفتی این اسپیس ها در باشن، این در رو وا می‌کنی میری داخلش، ویجت مثلا داریم، این ویجت ها شاید مثلا کاغذ دیواری باشن روی اون در. اصطلاح این بهش میگن پلتفرم اگنوستیک، درسته؟ آره یعنی در واقع ما یه محیطی رو داریم، ما باز میگم ما یه سیستم عامل هستیم برای اتصال آدم‌ها به هم دیگه و این محیط‌ها رو تو میتونی درست کنی و اجازه بدی آدم‌ها بتونن از این محیط‌ها بسازن. وقتی به این تیکه میرسیم معمولا اون تیکه‌ای که حالا وقتی روی محصول نشون بدی خیلی قابل درک‌تره تا اینکه بخوای در موردش صحبت کنی، اما این تیکه همیشه آخرش طرف اصلا همینطوری یه مکسی میکنه. یعنی من قشنگ منتظرم که برم این تیکه رو تمومش کنم، مکس اون اینوستور رو نگاه کنم و بعدش میگه که واو مثلا این خیلی جالبه، حالا چطوری میتونیم پول بذاریم. یعنی اون تیکه است که برای آدمای یهویی خیلی جذاب میشه. اینم نکته‌ای بود که شاید خالی لطف نباشه دوباره راجعش تکرار بکنیم. شاید تو پادکست قبلی با هم صحبت کردیم که این پیچه رو با انقدر اولش تو وقتی میخوای اینوست بکنی، اولش تو با اینوستورایی که احتمالاً نمیخوای خیلی بری جلو یا خیلی احتمالش رو زیاد نمیدونی شروع میکنی صحبت کردن که هی پیچه رو تمرین بکنی و آخرین پیچات، آخرین جلساتت با اون افرادیه که خیلی بیشتر داری روش حساب باز میکنی که از اونا فاند بگیری، که این پیچه رو فهمیده باشی و همین آها مومنت هاست، همین پازه است، همین استوری تلینگ است. استوری تلینگ تقریبا تو پیچ به نظر من خیلی مهمه، یعنی مهمترین چیزه. یعنی قسمت واوی که میاد یکی اولشه که شروع میکنم که تیم رو معرفی میکنم، ما چی کارا کردیم، از کجا اومدیم، چرا اصلا داریم این تیکر رو میسازیم که اونو میگیم. و داستان خیلی قشنگیه که ما از 16-17 سالگی هم دیگه رو میشناسیم، این همه اتفاقا افتاده، همه ما این کارا رو کردیم، آخر کاری هممون تو تورنتو انداپ کردیم. خیلی اصلا جذابه برای خود اینوستور. اون تیکه یکی خیلی براشون جذابه، یکی هم این تیکه آخر که مثلا حالا این آدمایی که من گفتم که اینقدر این کارا رو انجام دادن و این مشکلشون بوده همیشه تو طول زندگیشون، اینو داریم میسازیم. و اصلا اینو که میبینن یه فقط قسمتی هستش که خیلی سخته، یا به قول معروف میگن خیلی تریکی هستش که بتونی درست درش بیاری، اینه که معمولاً سرمایه گذارها از این میترسن که از کلا بیزینس های افقی میترسن، به خاطر اینکه همیشه احساسشون اینه که تو سرمایه گذار عاشق استارتاپ هایی هستن که تو یه جای کوچیک بتونی یه در واقع نیش خیلی کوچیک، یه بخش خیلی کوچیک بتونی اجراش کنی، بعد همون رو بتونی کپی پیست کنی. مثال خیلی جالبش اوبره. درسته؟ اوبر اول اومد گفت من ماشین های لوکس، لیموزین اولش اوبر بود دیگه، من داخل مثلا نمیدونم کجا بود، نیویورک بود یا سان فرانسیسکو، ماشین های لوکس اجاره میدم. همین بود.
بعدش اومد همونو کپی کردش. Your private driver. private driver آره. بعدش همونو اومد کپی کرد تو شهرهای مختلف. بعد حالا اومد گفت حالا من یه ذره کمتر از لوکس میدم. اما یه مدلی اومد یه جایی پیاده کرد خیلی کوچیک، بعد خیلی راحت میشد اونو کپی کرد. معمولا سرمایه‌گذارا میترسن که تو بیای بگی من همه چی رو پوشش میدم، چون پروداکت ها، محصولایی که تو مثلا در واقع هوریزونتال یا افقی هستن، اینه ماجراشون دیگه هدف اینه که وقتی ولی میبینن که چقدر جذاب این قضیه، یعنی اون داستان آخر رو که نشون میدی و میگی که حالا ما اینو داریم میسازیم، ولی آره اول میریم روی ساپورت کامپانیا، میریم مثلا روی ساپورت کامیونیتی اول تمرکز میکنیم و اون تیکست که میگن نه اینا هم اون ویژن رو دارن، هم این که میدونن اول کاری باید تمرکزشون رو چی باشه. اونجاست که مثلا براشون یه مقدار جا میفته این قسمت. و اینم لزوما این نیست که اینوستورها اینو دوست دارن، دلیل داره که اینوستورها اینو دوست دارن و معمولا هم توی ساخت پروداکت میگن به جایی که یه چیزی بسازین که همه تقریبا 50% دوستش دارن، یعنی پروداکتی که 1 میلیون تا یوزر داره ولی مثلا 50% دوستش دارن، به مراتب بدتر از، یا اینجوری بگم، پروداکتی که 100 تا یوزر داره که خیلی دوستش دارن به مراتب بهتر از پروداکتیه که کلی آدم باش کار میکنن ولی خیلی تعداد کمتری دوستش دارن. این تو وای کامبینیتور هم خیلی میگن که محصولی بساز که 10 نفر عاشقشن تا محصولی که 1000 نفر دوستش دارن، به خاطر اینکه 10 نفر عاشق رو به 1000 نفر عاشق خیلی سریعتر میتونی تبدیل کنی تا 1000 نفر که دوست دارن به 1000 نفر که عاشقن. و اونا میفروشنت دیگه، به عشق دیگه میفروشن. آره دقیقاً همینه ماجرا همون چیزه که میگن که در واقع بهترین نوع بازاریابی که از دهن به دهن بره دیگه، که اون عاشقا میان تو رو میفرستن. معمولا اون عاشقا به قول معروف بهش میگن ارلی اداپتر، کسایی این که اول کاری دوستن. چون همیشه یه کروی هستش که شما یه سری هستش اول کاری دوست دارن، یه سری هستن که منتظر میشن یه سری بیان بعد بیان، یه سری هم هستن که اون ته تهن که اصلا مثلا پدر بزرگای خیلی از ماها که هنوزم اون گوشی قدیمیشون رو دوست دارن. اونا دیگه وای میسن دیگه تا زمانی که منسوخ بشه اون چیز باش هستن و خیلی خوبه با اون در واقع ارلی اداپترها و شروع کن، چون اونا دیگه میفروشنش بعد به بقیه برش و به اونا هم گوش میکنید دیگه. چون الان یکی از دوباره میخوام برگردم به همین موضوع پروداکت مارکت فیت و اینکه ما خودمون چجوری با این چالش داریم سر و کله میزنیم و اینکه این ایده این که تو میتونی برای کمپانی یه سوشال نتورک یا هر سوشال نتورکی که دوست داری و بسازی و کاستومایزش بکنی، خب خیلی ایده خوبیه، ولی خب کی پول میده بابتش؟ میدونی؟ و خیلی راحت اولا اینجا خیلی سیلیکون ولی هم نیست مثلا یه توییتر بسازی بری برای میلیارد یوزر بعد اون موقع تازه مثلا فکر بکنی که میخوای مانتایزش بکنی یا چجوری میخوای مانتایزش بکنی. ولی الان تو ترایب ما چجوری داریم با این قضیه دست‌وپنجه نرم میکنیم؟ یعنی چجوری ما داریم به یه سریا نمیگیم و چجوری داریم به یه سریا آره میگیم؟ من یه نکته‌ای که همیشه گفتم اینه که واقعا ما الان راجع به بیزنس و استارتاپ صحبت میکنیم، ولی میتونی کلمه استارتاپ بیزنس توش ورداری، کلمه زندگی رو بذاری توش. یعنی اینی که الان تو زندگی باید به چه کارایی نبگی اون کارا رو نکنی و انرژی تو رو چه کارایی بذاری، همینی که الان تو استارتاپت باید به کدوم مشتری و به کدوم آدما نبگی و کدوما رو آره بگی. عین تو زندگی همونی که واسط کش میاره پول میاره، تو بیزنس هم باید به همون بگی. و ما الان تقریبا به نتیجه رسیدیم، چون ما الان توی ترایب یه پلتفرمی که ما نزدیک 4.5 میلیون نفر نزدیکیم که هیت بکنیم و 50,000 تا الان مشتری داریم، بیشتر از 50,000 تا مشتری داریم و 4.5 میلیون تا اند یوزر، در واقع اون یوزرها مشتریامون هستن. و میخوام ببینم که قراره به یه سری اینا نبگیم به زودی. ما اصلا یه سری رو داریم تو این چند ماه گذشته اخراج کردیم. ما یه سری از مشتریامون رو اخراج کردیم. یعنی که حالا اخراج کردن روش‌های مختلف داره. یه مدل هستش که میگه آقا من دیگه نمیخوام باهات کار کنم، یه مدل هستش که قیمت رو اینقدر میبری بالا که طرف بگه که آقا من نمیخوام. این اصطلاح اخراج کردن رو خیلی دوست داشتم که گفتی، چون معنیش میدونی چیه؟ معنیش اینه که یعنی ما رو مشتریمون برای یه کاری استخدام کردن که ما اون کارو براشون انجام بدیم و چون ما قرار اون کارو انجام ندیم، ما در حقیقت داریم خودمون رو اخراج میکنیم از اون کار یا اونا رو اخراج میکنیم به عنوان کلاینت. یه سری از مشتری‌ها هستن مشتری سوربی بهشون میگن. یعنی الان برای ما اونا مشتریای سوربی هستن، یعنی وزنشون بیشتر از اون. مثلا تو اگه بری آبربانک 100 تا تک تومانی بگیری، اون پرینت نمیدونم اون برگه رسید و اون
ترانزکشن که داره انجام میشه اینا هزینهش از 100 تومن بیشتره از این چیزی که اومد. برای همین مثلا تو دنبال این مشتری‌ها نیستی. خب و بسته به اون در واقع شرکتی هم که داری یا اون استارتاپی هم که داری، خب اینا فرق داره. مثلا شاید یه مشتری برای من سوربی باشه، برای یکی دیگه بهترین مشتری باشه. ما خیلی توی این مدت ببین تا الان ما همه رو قبول می‌کردیم. ما یعنی برید توی لندینگ پیج ما اول مدل قیمت گذاری شرکت خیلی جالبه. قیمت گذاری که ما اومدیم کردیم که خودش یه بحث اصلا کاملا جداست که چطوری باید قیمت بذاری برای محصول. حالا ما محصول SaaS یا همون سافتور از سرویس هستیم، یعنی که یه برنامه‌ای هستش که ما برنامه رو مثلا تو CD نمیدیم به طرف، برنامه هستش آن د کلاود، اونا ماهیانه دارن به ما یه پولی میدن که توی یه بیزنس SaaS در واقع اون متریک اصلی، اون چیزی اصلی که تو اندازه گیری میکنی بهش میگن MRR که یعنی monthly recurring revenue، یعنی که درآمد ماهانه قابل تکراری که تو میگیری، در واقع اون چیز اصلی است. تو میخوای اونو به بیشترین حد برسونی از یکی از در واقع متریکایی که داری. ما در واقع قیمت گذاری هامونو اینطوری گذاشتیم که اول اومدیم از کمپانی‌های انترپرایز شروع کردیم. انترپرایز یعنی شرکت‌های فوق‌العاده بزرگ. به خاطر اینکه خیلی جالبه، با اینکه بیشترین پولو اینا دارن و بیشترین پولو میدن، کمتر از بقیه از تو کار میکشن. به خاطر اینکه نمیدونم به هر دلیلی که هستش محصولایی که برای کانسومر یا آدمای معمولی تولید میشه خیلی باید پخته تر باشه تا محصولایی که تو برای اونها میزنی. برای همین ما اول اومدیم از اون شروع کردیم. یه چیزی بین حرفت بگم، چون استیو جابز راجع به انترپرایز سافر یه جمله گفته بود، من خیلی دوست داشتم، چون اونا هم یه دوره‌ای هنوز هم هستن برای ادویکیشن و اینا سافر انترپرایز درست می‌کردن دیگه و میکنن، ولی گفتش که یکی از دلایلی که خیلی خودشون سافرهای انترپرایز و اپل دوست نداره و دلیلی که به ما پول زیاد میدن ولی خودشون استفاده نمیکنن اینه که معمولا کسایی که سافرهای انترپرایز استفاده میکنن که شرکتان، یک مدیری برای یه احساس نیازی یک نفر رو موظف کرده که یه سافری بره پیدا کنه که اینقدر باجت براش داره و برای اون شرکت استفاده کنه. یعنی نه مدیره میدونه چی میخواد، نه اون کسی که میخواد این بره سافر رو بره بگیره میدونه چی میخواد، نه کسی که داره ازش استفاده میکنه. یعنی کسی که داره پولش رو پرداخت میکنه یا انتخاب میکنه کسی نیست که قرار استفاده کنه ازش. آره. اینه ماجرا. و اون بنده خدایی که باید در نهایت استفاده کنه، آره دقیقاً اون بنده خدایی که قرار استفاده کنه ممکنه پدرش هم در بیاد، چون تصمیم گیر یکی دیگه بوده و اونم یه سری معمولاً یه سری چک لیسته، میگن اینو باید داشته باشه، باید حتما هم سکیوریتی یا امنیت بالایی داشته باشه و اینا یه همچین حالتیه. من اگه ایران دوباره میرفتم حتما سافر، الان ایران فقط کار سافر انترپرایز باید بکنی. اولا سافرهای کانسیومری اولا خب خیلی دیگه به اصطلاح خیلی هاشو ترای کردن، خیلی حالا جا داره ها ترای شده، ولی مردم یک پول ندارن الان و تو واقعا مشکل خاصی رو الان مردم نمیتونی حل کنی که باهاش بخوای پول بگیری. الان مشکل خیلی گنده تر رو بعد از مردم الان باید حل کرد. ولی انترپرایز سافر هم تو ایران خیلی جاش خالیه که من فقط صرفا خواستم این ایده رو بدم که بپرین سمت انترپرایز سافر. خیلی هم میگن که مثلا یه سخنرانی هستش که در واقع مدیر عامل باکس میکنه که میگه که انترپرایز سافتور معمولاً کمتر هایپ دورشه، کمتر دوست دارن استارتاپ ها برن دنبالش، چون به نظرشون میاد که خیلی باحال نیستش در واقع. ولی آره یه بازار دیگه است، یه مدل دیگه است. نکته خوبی همینو گفتی ها، چون یکی از تو پیچای ما هم، چون ببین ما هم کاری که داریم میکنیم به هر حال at the end of the day تو میتونی رفتش بدی این که خب اینا دارن یه مسیج بورد دارن درست میکنن دیگه و مسیج بورد از زمان شروع اینترنت بوده، یعنی از دورپل و بی بی اس و نمیدونم پیشی بولتین و تمام این چیزا بوده. چجوری ما اومدیم تو سال 2021 داریم یه سافر اینطوری درست میکنیم؟ و دقیقاً جوابش به نظر من یکیش همینه. یکی اینکه تمام فاوندرهای جدید تو فاز بیت کوین و کریپتوکارنسی و برام یه چیز اینجوری قرتیباتی اینطوری بزنمه و خیلی دور شدن از واقعا بیزنس‌های جدی که کار میکنه و دو کسایی که الان تو مارکت ما هستن بیگ داگ شدن، به اصطلاح دیگه پیر شدن، قدیمی شدن، گنده شدن، دیگه اون اجیلیتی رو ندارن و بی رقیب هم دارن کارشون رو میکنن. یکی از دلایلی که شاید دیگه خیلی هم کاری نمیکنن که خیلی سالاست بی رقیب موندن، چون فاوندرهای جدید و جوونا که این سمت این چیزا دیگه نمیرن، براشون خیلی سکسی نیست، به اصطلاح بهش میگن سکسی نیست اون ایده دیگه. و برای ما جوونایی که یه مقداری شاید میتونیم یکم
سوراخ‌ها رو پیدا بکنیم بازه. یعنی رفتیم اتفاقا سمت یه جایی که میگیم خیلی برای خیلی جذاب نیست. اصلا جذاب نیست. یعنی بازاری که رفتیم یه چیزی که میگن این که خیلی چیز قدیمیه و بازم الان نگاه کن در واقع اون درخواستی که اند یوزر ها دارن یه چیزی مثل آدما یه چیزی مثل اینستاگرام میخوان، مثل تیک تاک میخوان، مثل پینترست میخوان. اون در واقع تجربه شبکه اجتماعی که نیاز دارن آدما، ولی همه محصولایی که داره به شرکت ها میفروشه همچنان مثل اون فورم سافت‌ورایی که قدیمی بودن و دقیقا ما داریم همون رو بهش حمله میکنیم که حالا ببین ما خیلی خوششانس هم بودیم، اینم باید بهش اشاره بکنیم، چون واقعا حالا دوره خیلی از نوشتار رو بری ببینی میگن که نمیدونم تیم خیلی مهمه، پروداکت خیلی مهمه، فلان خیلی مهمه، یعنی انواع چیزا داره، ولی آخرش میگه همه اینا ضرب میشه در شانس. آره یعنی همه اونا رو جمع میکنی ضرب میشه در شانس توی بقیه. شانس این که ریحون شد من برگشتم الان شانس آوردم. زمان بندی خیلی مهمه. ما توی زمان خیلی شانس آوردیم، یعنی به خاطر اینکه مشکلای فیسبوک پیش اومد که الان خیلی از شرکت‌ها از فیسبوک دارن میان رو ما. برای چی؟ برای اینکه روی فیسبوک طرف شرکت نمیتونه بگه که اولا که نه یوزراشو در واقع صاحب یوزرها نیستش، صاحب محتوای داخلم نیستش، نمیتونه حتی در واقع قیافه رو کاستومایز کنه یا برند خودش رو بسازه. هیچ کدوم از این کارا نمیتونه. نوتیفیکیشن ها هم آخر کاری فیسبوک میاد چیز میگه. اینه که مثلا یه خونه بخری بهت بگم آقا این خونه ای که خریدی رو نمیتونی دست بزنی بهش، هیچ چیزو دست نمیده، باید عین همه خونه های دیگه باشه. بعد این نامه هاتم این آدمی که میاد نامه ها رو برسونه هر کی دوست داره رو میفرسته، یعنی هر کی حال کرد نامه حال کرد میفرسته، هر نامه حال کرد نمیفرسته. خیلی عجیبه الان، یعنی همچین حالتی شد. و قبلا فیسبوک فرق داشت. فیسبوک گروپس قبلا هر اتفاقی میافتاد برای همه نوتیفیکیشن میفرستاد و همه این شرکت ها رو آورد داخل خودش، چون اونجا سریعتر میتونستن رشد کنن. حالا یهو اومد قوانینش رو عوض کرد به خاطر همه این مشکلاتی که اواخر پیش اومد و اینا، رفته خیلی در واقع تمرکزش رو گذاشته روی اند یوزر تا شرکت ها. حالا نوتیفیکیشن ها در نتیجه دیگه کار نمیکنه. همه این شرکت ها حالا الان میگن ما الان اینجا اومدیم، اینجا قفل شدیم، چطوری میتونیم بیایم روی سیستم دیگه؟ و این خب یه خوششانسی بود که ما تو زمانی بودیم که این اتفاق افتاد. چون من شرکت قبلیم هم دقیقاً در مورد همین آنلاین کمیونیتی بودش، ولی این تیکه خیلی برام جالب بود که توی یعنی زمان خیلی مناسبی اینجا شد. از طرف دیگه مثلا کووید خب باعث شد که ما بتونیم خیلی ها رو بیشتر کمک کنیم. یعنی متاسفانه خیلی بیزینس ها رو اومد و براشون مشکل ایجاد کرد، ولی خب ما هم نهایت سعیمون کردیم که برای اون بیزینس هایی که مشکل اومده ایجاد کرده یه راهی رو ایجاد کنیم که بتونن در واقع مشکلاتشون رو حل کنن. یعنی ما یه مدت حتی مجانی میدادیم یه سری از سرویسامون رو به یه سری از شرکت ها به خاطر همین کووید که بیاین استفاده کنید، اگه از راه دور دارید کار میکنید بیاین اینطوری مثلا بیاین مشکل رو حل بکنید یا یه همین چیزی. یعنی ما خیلی هم شانس آوردیم. اینم باید در نظر بگیرید. اصلا یکی از دلایلی که خود فیسبوک الان روی فیسبوک گروپس تمام فوکسش رو گذاشته و تقریبا ریسورسش رو چندین برابر کرده تو اونجا. کلا اتفاقی که افتاد این بود که ما الان ما خیلی اولای اینترنتیم. الان تولایی مثل توییتر و فیسبوک و اینا به اصطلاح تاون هال درست کردن، یعنی یک میدونی درست کردن که همه آدما توشن. و خب این برای چندین سال اولی که به وجود اومده خب جذاب بود، ولی الان یواش یواش دیگه جذابیتش افتاده و الان مردم دارن سمت یه سری اینترست جمع میشن. الان اتاق حال و پذیرایی دارن درست میکنن. آره دیگه الان اون حاله که تو فیسبوک برم ببینم چه خبر جذاب نیست، ولی اینی که توی یه گروهی باشم که راجع به فوتبال دارن صحبت میکنن خیلی جذابه. توی گروهی باشم که راجع به این موضوعات مختلف دارم صحبت میکنم جذابه. و یه جورایی به اصطلاح ما داریم سوشال نتورک ها رو آن باندل میکنیم. یه مثال دوباره خیلی کلاسیکی که راجع به همین هوریزونتال بیزنس و ورتیکال بیزنس صحبت کردی، کریگزلیست که نمونه ایرانیش هم دیواره که سایت کلاسیفایدن، سایت لیستینگن که تو اگه خواستی مثلا ماشین تو برای فروش بذاری تو اونجا میتونی، نیازمندی هاست دیگه، مثلا میرید اون تو میذاری، اگه خواستی چیزی مبل تو بفروشی اون تو میذاری، اگه خواستی چیزی بخری اون تو نگاه میکنی. و هر کدوم از این ورتیکالا خودش میتونه یک بیزینس یا یک وبسایت یا یک اپلیکیشن کاملا اسپسیفیک باشه.
Airbnb مثلا دیوار بخش آره. خونش شد Airbnb، بخش ماشینش شد cars.com یا auto trader، بخش دقیقاً همینه. ما ردیت خیلی چیز ما ردیت رو داریم شدن آنباندل می‌کنیم، یا فیسبوک گروپ ها رو داریم آنباندل می‌کنیم و زمان درستی الان، یعنی خودمون خیلی شانس واقعا شانس واقعا. حالا برگردیم به این که میگفتی که ما مشتریامون رو چطوری انتخاب می‌کنیم، چطوری داریم تمرکزمون رو می‌ذاریم که اون پروداکت مارکت فیت رو یه دونه می‌خوام برم عقب‌تر. بگو چجوری ولیدیت کردیم مثلا این ایده رو؟ و دو تا چیز رو می‌خوام راجعش صحبت بکنم. ولیدیت کردن یعنی اینکه ما یه فرضیه‌ای داشتیم که آقا سوشال نتورک و بیزنس‌ها میخوان یه طولی که بیزینس‌ها براشون جذابه که بتونن شبکه اجتماعی خودشون داشته باشن و میخوان، که حالا شبکه اجتماعی هم خودش به معنای کلمه خیلی کلمه وایدیه و ما باید اینو ولیدیتش بکنیم. یعنی این اسامپشن، این فرضیه رو حالا چند برای خودمون که اصلا تمام زندگی و وقتمون رو بذاریم بریم جلو باید ولیدیت بکنیم، هم برای اینوستورها باید اینو ولیدیت بکنیم. و ولیدیشن هم اینجوری که درسته هر کی میتونه صحبت کنه، ولی واقعا باید یکی بیاد پول بده بگه من اینو میخوام. یه کاری که ما کردیم خیلی من دوستش دارم و دوست دارم راجعش صحبت بکنیم، چون برای اینکه تو بری نگاه کنی ببینی تو بازار چه دیمند هایی وجود داره، به سرچ ها میتونی نگاه بکنی دیگه. یعنی میتونی نگاه کنی چند نفر آدم دارن سرچ میکنن برای کیورد مثلا آنلاین کامیونیتی، چند نفر دارن سرچ میکنن برای مثلا پرایوت سوشال پلتفرم، چند نفر دارن سرچ میکنن پرایوت سوشال مثلا پلتفرم. یه چیزی که من فکر کنم خیلی خیلی دونستنش جالبه، راجع به گوگل ترندز حالا صحبت نمی‌کنم ولی یه سری تول و پلاگین هست ملت میتونن برن کیورداشون رو بزنن و تعداد باری که این کلمه توی اینترنت سرچ میشه رو ببینن. این نکته خیلی ساده تقریبا بیس اینترنته که من فکر کنم به همه بیزنس‌ها ربط پیدا میکنه. یعنی من با دوستم که تو دنیای ریل استیت و املاک این بهش مربوطه، به کسی که رستوران داره، به همه بیزنس‌های دنیا، یوتیوبر اصلا به همه. آره. مثلا این میمونه که آقا بگن آقا من میخوام شیرینی خامه‌ای بفروشم توی شهرک غرب، درخواست شیرینی خامه‌ای تو شهرک غرب چقدره که من ببینم برم اونجا اصلا بیزنسمو بزنم، برم شیرینی فروشی بزنم یا نه. و کلا من فکر کنم مشکلی که من نمیدونم این همه MBA رفتن ملت و عرضه و تقاضا خوندن چرا اینقدر این موضوع ساده رو که الان اولین بار توی کره زمین ما به همچین دیتای اکسس داریم خیلی راحتی با یه سرچ کردن تو میتونی واقعا بری نگاه بکنی این شیرینی خامه‌ای در شرق غرب دیمندش چقدره و حتی این یعنی تقاضاشو میتونی نگاه کنی، حتی ارزش هم میتونی چک کنی. تعداد ریزالت هایی که گوگل برات برمیگردونه نشون میده اینقدر نتیجهشه میشه ارزش. یعنی تو اگه بتونی نسبت عرضه و تقاضات رو پیدا بکنی و ببینی چقدر قدرت کامپتیشن توی اون یا قدرت کامپتیشن نمیدونم ترجمه نمی‌کنم رقابت توش هست، میتونی تصمیم بهتری بگیری و میتونی پروجکشن و پیش بینی هم بکنی که بیزنس چجوری خواهد انجام داد. ما اولین بار همین کارو کردیم. یعنی ما اومدیم یه لیستی درست کردیم از تمام این کیوردایی که مردم داشتن سرچ می‌کردن که آقا سوشال کامیونیتی چند نفر دارن سرچ میکنن، آنلاین کامیونیتی چند نفر دارن سرچ میکنن، ساپورت کامیونیتی، کاستمر کامیونیتی، ادوکسی کامیونیتی. آره همه اینا رو اومدیم و شروع کردیم همه اینا رو براشون، چون نمیدونستیم دیگه. یعنی میدونستیم که اوکی پس در وهله اول فهمیدیم که مردم اینو میخوان، حالا پول میدن یا نمیدن و کدومش رو دارن اینتنت نشون میدن و میگن که آقا ما اینو میخوایم. شروع کردیم برای تمام این کیوردها ما لندینگ پیج درست کردیم. حتی برای رقیبامون ما دونه دونه رقیبا رو لیست کردیم، بعد ترایب ورسس فلان، ترایب ورسس فلان، یعنی همه رقیبا رو نمیدونم الان فکر کنم 60 تا لندینگ پیج. بازار خیلی شلوغیه این بیزینس، اینطوری هم نیستش که بازار حالا اینی که تو داری میگی تو ایران خیلی خنده داره. مثلا خب اینی که تو روی اسم کامپتیشنت یا رقیبت رو کیوردهای گوگل از بید میکنی یه پرکتیس کامل، اصلا نه تنها پرکتیس استانداردی و کاملا اخلاقیه، بلکه اصلا گوگل اینجوری تقریبا داره پول در میاره. و من تو ایران خیلی از این توییت ها میدیدم که مثلا تو میزدی ریحون بعد مثلا چیلیوری میومد بالا، خب بعد یا برعکس اصلا مثلا میگفتی میزدی مثلا چیلیوری ریحون میومد بالا، بعد مثلا میدیدی که ملت میومدن میگفتن چه کار غیر اخلاقی که تو گوگل چیلیوری سرچ میکنی ریحون میاد بالا. من میخواستم اینجا به این کانورسیشن خاتمه بدم که این کاملا یک پرکتیس استاندارد و درست و اصلا کلا بیزنس گوگل روی این میچرخه. ولی حالا نه اونقدر بی‌کیفیت. همینو حالا بگم یه سری شرکت ها مثلا اسم خودشون رو سرچ میکنی
نتیجه اولن ولی باز میان اد پول میدن برای اسم خودشون. آره اصلا یعنی اصلا بیشتر هزینه که میدی برای اسم خودته عملاً. برای اسم خودشون میان پول میذارن برای اد. آره. برای همین رقابت با همین آره. و ولی خب یه روش حالا استانداردترش و درست‌ترش اینه که حالا اینا وارد، چون ببین مثلا مبحث SEO هم به نظر من خیلی یا SEO یا Search Engine Optimization فارسیش بگو ببینم، بهینه‌سازی موتورهای جستجو. آره جستجو. حالا این هم به نظر من دوباره اسکیل دیجیتال مارکترها نیست، این اسکیل اون فاوندره باید باشه که بره مارکتش رو ریسرچ بکنه. آره. میدونی؟ و من خیلی ها رو میبینم که مثلا من انقدر چند تا از دوستان مثلا با من صحبت کردن آقا وبسایت ما رو میتونی بیاری صفحه اول. من اصلا اینجوریه که داداش یعنی تو میخوای اون میره بیزنس تو ران میکنه، خب چرا تو باید تو نمیتونی این آدمو حداقل اگرم برای بعدها برای آپتیمایز کردن آره، ولی تو زمانی که تو لول ریسرچ کردن و تحقیق کردن راجع به اینداستریت هستی، این خیلی نکته مهمه. حالا اونقدر رشت، ولی نکتهش اینجوریه که تو اگه مثلا ریحون سرچ میکنی چیلیوری میاد بالا، خب احتمالش خیلی زیاده که اون شخص کلیک هم نکنه، به خاطر اینکه خب دنبال ریحون میگشته دیگه، اگه خب چیلیوری سرچ میکرد. نکتهش اینه که اون پیجای اینجوری رو بسازی چطوری باشه. آره مثلا بذاری قبل از خرید از چیلیوری این مقاله رو چک کنی. ما حتی پیجایی داشتیم که مثلا میگفت Tribe versus Discord versus Slack، که کسی سرچ میکنه دیسکورد versus Slack ما بیایم بالا، که اونجا داریم واقعا ببین مهمترین چیز برای SEO اینه که تو صفحه‌ای که درست میکنی واقعا فایده داشته باشه برای کسی که میخونه. این مهمترین چیزه، فایده داشته باشه و آن تو پوینت. آره مخصوصا الان گوگل قبلا من یادمه که من siavash.com با وایو داشتم، siavash syavash.com که الان هنوزم هست، نمیدونم سال فکر کنم یادم نیست، هر وقت 2006 مثلا دیزاین شده هنوزم همونه، ولی مثلا 20 بار می اومدی کلمه سیاوش توش می نوشتی می اومد ریزالت 1. یعنی قبلا اینطوری بود دیگه، من یادم اینطور، ولی الان انقدر سیگنال های مختلفی رو میگیره گوگل که واقعا باید تو مفید باشه اون صفحت برای اون اند یوزر که بتونه بیاد بالا. و ما واقعا یعنی مثلا ما این ورسس پیجامون خیلی آن بایاست اومدیم مثلا دیسکورد رو با اسلک رو مقایسه کردیم، اومدیم چیز که برای خودمون گذاشتیم، تیبل داریم، همه فیچرها رو اومدیم مقایسه کردیم، یعنی خیلی وقت گذاشته شده روش که واقعا فایده داره و واقعا هم الان بدون تبلیغ خیلی از این صفحات بالاترینه. خیلی جالب. و اصلا نکتهش هم اینه که اگه به اشتباه این پیج رو اضافه کنی به ضررت تموم میشه، چون اتوریتی تو میاره پایین، یعنی جریمه میشه. گوگل رو مثل آدم میتونی نگاه کنی، یعنی اومدی بهش، یعنی گوگل هم میاد نگاه میکنه میگه آقا تو اومدی گفتی که اومدی سرچ کردی من گشنمه مثلا و تو اومدی یه مقاله‌ای داری بهش نشون میدی، اون آیا به سوال طرف جواب دادی گشنشه، آیا گشنگیشو حل کردی و چجوری این سیگنال‌ها رو میفهمه؟ اگر تو خیلی سریع رفتی تو اون سایت، توی زمان خیلی کمی از اون سایت اومدی بیرون، اگر یه صفحه هم بیشتر از اون نرفتی جلو، یعنی به تایم آن سایتت نگاه میکنه، به اینکه بک زدن، به بک زدنت نگاه میکنه، به دور و بریات نگاه میکنه و مثل یه آدم سیگنال میگیره که اگه جواب یارو ندی، چون خیلی‌ها فکر میکنن که تو میتونی مثلا پول بدی بیای صفحه اول، در صورتی که اگه اینجوری بود که همه پول میدادن دیگه، اگه اینجوری بود که من پول میدادم رو کیورد آیفون میومدم شماره 1 آیفون میفروختم، اینجوری که الان میلیونر بودم که گوگل اصلا دلیلی که گوگله و ما بهش اعتماد داریم اینه که نتایجش رو نمیذاره خراب بکنن و واقعا هم نگاه میکنه به رفتار آدما و این طول. ببین گوگل به نظر من نقشش بیشتر از سرچ انجینه، یعنی به ما کمک میکنه برای مارکت ریسرچ کردن، به ما کمک میکنه برای اینتنت و تشخیص اینتنت دیتک کردن، نمیخوام درست ترجمه کنم، آخه شوت اونی که اینا رو ندونه یا نخواد بفهمه، چون نمیدونه قصد میشه. چی میشه؟ قصد طرف چیه؟ قصد. آره اینتنت دیتکشن. آخه به خاطر اینکه من حالا وارد جزئیاتمون این قضیه نمیشم، اصلا نمیخوام واسش کنم، و به نظر من تو هر بیزنسی باشی، تو استارتاپ نباشی، این خیلی مهمه. پس رسیدیم به اینجا که ما همه این پیجا رو شروع کردیم ساختن و شروع کردیم نگاه کردن، ببینیم آقا میون اینا کی رو چی کلیک میکنه، از کدوم خرید میکنه.
یعنی ما اینجوری هم تونستیم یه حدی لیمیت بکنیم. و ببین این تیکه هم خیلی مهمه. اول مثلا ما الان برای کلمه کامیونیتی پلتفرم ریزالت یکیم توی گوگل به صورت بدون پول دادن، در واقع برای alternatives to Facebook groups باز ریزالت اول هست. برای کلمه ترایب بعضی اوقات بالای ویکی‌پدیا میاد. این خیلی جالبه. ترایب خیلی کلمه سختیه برای اینکه بخوای براش ما الان یکی از اینوستورامون اسمش ترایب کپیتاله، یعنی خیلی جالب، خیلی زیادن ترایب ها، فقط فکر کنم 1000 تا شرکت اسمش ترایبه. ولی کاری که کردیم دقیقاً واقعا محتوایی که ساختیم برای اینا محتوایی که واقعا به درد بخورن برای چیز و اومدیم آره همین لندینگ پیج ها گرفتیم. و مهمترین چیز اینه که ما فقط نیومدیم ببینیم که کدوم یکی از این کیورد ها بیشتر کلیک شد روش، اومدیم دیدیم که کدوم یکی از این کیورد ها در نهایت بیشتر به MRR یا اون پوله تبدیل شد. یعنی این داشبورد مارکتینگ ما که خیلی تعجب میکنم، مثلا تو استیج ما یکم عجیبه که ما اینا رو یه سری از اینا رو داشتیم، البته استیج الانمون نه، استیج اون موقعی که داشتیم پول ریز میکردیم این بود که مثلا ما میدونستیم کدوم کیورد چقدر درآمد برای شرکت ایجاد کرده، نه اینکه چند تا کلیک شده روش و طرف میره دوباره برمیگرده. اینه که خیلی سخته یه سری از این کارا رو انجام دادن، ولی اون تیکه هم خیلی مهمه که بتونیم بفهمیم. ما هایر اولمون پریتیش بود، اسم پریتیش خیلی باحال، پریتیش پندا، فامیلش هم پنداست، خیلی اسم فامیل باحالی داره، ولی اولین هایرمون بود به عنوان شخص مارکتینگ. خیلی هم شانس آوردیم. آره ما یاد باشه یه نفر هایر کردیم توی یه هفته انداختیم بیرون، بعدش که خیلی بهتر بود به نظرمون، بعدش اومدیم پریتیشو هایر کردیم که چیز اینم خیلی موضوع جالبیه. آره اینو داستانشو خیلی سریع من بگم. ما اولین هایرمون رو می‌خواستیم یه نفر برای مارکتینگ بکنیم. البته دومین هایر میشه فکر کنم، اولیش الناز بود، همسر منه. آره اون دیگه ما خیلی هایر حساب نمی‌کنیم. یه تیم جزء اورجینال اما حالا اونم یه دونه فقط پرانتز اینجا وا کنم که خیلی جالبه. ما الناز همسر من به عنوان در واقع کاستمر سکسس اومدیم استخدامش کردیم یا موفقیت مشتری یا حالا هر چی. اینم یه شانس دیگه است. اینا و خیلی جالب بود که در واقع یه چرخه هست توی بهش میگن پروداکت فیدبک دیگه، که یعنی مثلا از وقتی که یه مشتری یه چیزی بهت میگه تا وقتی که تو اونو بیای درستش کنی یا بشنویش یا حالا یه اکشنی براش انجام بدی. خیلی جالب بود که مثلا من خب مهندسی رو هندل میکنم، تو مثلا پروداکت رو، ولی ما کوچیکترین لوپ مهندسی و کاستومر رو داشتیم. چون الناز میرفت تو جلسه مثلا طرف صحبت میکنه میگفت فلان باگ هستش، الناز بعضی اوقات با من حرف نمیزنه، میگفت بعد اول اینو درست کنی، من آبروم میره اینجا جلوی مشتری، بعد اینو درستش کن بعدش. مثلا چیز خیلی جالب بود. نکته خیلی خیلی مهمیه که ماها به عنوان یه تیم خیلی کوچولوی 4-5 نفرمون اول لوپمون رو خیلی سریع بستیم به قول تو. یعنی محسن به عنوان کسی که مثلا داشت سلز و اپریشن رو هندل میکرد، داشت با پراسپکت‌ها و مشتری‌ها صحبت میکرد، اون میدونست مردم دنبال چی ان. یعنی اون میومد به من گفت آقا اینا ملت به من زنگ میزنن، من دارم باشون تلفنی صحبت میکنم که خیلی مهمه صحبت کردم باشون، اینا رو میخوام. الناز با کسایی که دارن با پروداکت کار میکنن و مشکلاشو دارن و باز اونم میبینی که کجا گیر دارن، کجا چیا میخوان، اونو داشت میدید. پریتیش از اون ور داشت مارکت رو ریسرچ میکرد و ما کاملا میتونستیم یعنی یه ویو درستی داشتیم. یعنی یکی از چیزایی که من راجع به بیزنس تک و استارتاپ خیلی حال میکنم و هی هم سعی میکنم همینو به دوستای کسایی هم که تو ریل استیت هستن یا تو بیزنس رستوران هستن بگم، اینه که برخلاف خیلی از بیزنس‌های مثل ریل استیت و رستوران، اینکه برم توش ببینم چی میشه، تو با که حتی اونا هم همون کارو میتونن تو بیزنس خودشون بکنن، ولی خب نمیکنن به واسطه اینکه اصلا یکم غریبه ترن با کامپیوتر حالا شاید. ولی ما یه نقشه خیلی 360 درجه‌ای از این که الان وضع مارکت چیه، به کجا داره میره، داشتیم میرفتیم جلو. و اینی که مثلا تونستیم هم فاندینگ هم ریز بکنیم و حالا پروداکتمون هم نسبتاً پروداکتی که ترکشن الان گرفته، اینجوری نیست که رفتیم تو شانسی شد. یعنی میتونستیم پیش بینی کنیم و پردیکت بکنیم و براش برنامه‌ریزی بکنیم که به اینجا رسیده. یعنی خیلی هم رفتیم پریدیم دیدیم شانسی شدم نیست لزوما. نه ببین من یه چیزی که خیلی مهمه به نظر من اینه که واقعاً هم بنیانگذارای یه شرکت باید به تنهایی بتونن اون شرکت رو بسازن. یعنی اگه هیچ نیروی دیگه‌ای نداشته باشن باید بتونن اونو بسازن. حالا ممکنه 3 سال طول بکشه به جای اینکه مثلا 6 ماه طول بکشه، اما هم بنیانگذارا واقعا باید بتونن. مثلا من خیلی‌ها رو می‌بینم طرف میاد مثلا میگه من می‌خوام دیولپر استخدام کنم، که ببین خیلی سخته، خیلی به ندرت پیش میاد که یه نفر بتونه یه دیولپر رو هایر کنه بیاد مثلا مخصوصا برای یه شرکت تکنولوژی
برش بخواد مثلا یه نتیجه خوبی بگیره. واقعا بهترین راه اینه که یه هم بنیانگذار پیدا کنی. حالا اینا همونان که توی پونیشا و اینا میذارن آقا پلتفرم ریحون با 3 میلیون میسازی. نمونهش زیاده. آره ولی خیلی مهمه که واقعا بتونن هم بنیانگذار. حالا یه وقت هستش که تو فقط داری تست میکنی ببینی اون بازار کار میکنه یا نه. الان کلی نوکود پلتفرم هست، ما خودمون جزء اونا نوکود خودمون در واقع ما الان مارکت ویژن ما اینه که ما نوکود سوشال پروداکت بیلدر هستیم، یعنی در واقع یه محصولی که باهاش میتونی شبکه‌های اجتماعی رو بدون کد زدن بسازی. این چیزی هستیم که ما خودمون رو می‌خوایم برسیم بهش. خب بیزنس‌ها اگه می‌خوان یه سوشال پلتفرم برای خودشون درست کنن نباید برن دیولپ کنن. آره که اینم یه بحث دیگه است که همیشه میگیم که ساختن یه شبکه آنلاین کامیونیتی 10% تکنولوژی، 90% ساختن اون شبکه و ساختن اون احساس اینکه شما تعلق داری به یک اجتماع هستش. یکی از مثالایی که مثلا من میزنم اینه که تو فرض کن می‌خوای مثلا یه اینستاگرام بسازی، یه چیزی شبیه اینستاگرام بسازی فقط برای کسایی که طراحی داخلی میکنن، یا کسی که مثلا توییچو ساخته که شبیه یوتیوبه ولی برای گیمراست. اون بنده خدا باید تمام انرژیشو بذاره برای کامیونیتی و آدم پیدا کردن دیگه، نباید بره کل تکنولوژی اینستاگرامو بتونه بسازه که فقط صرفا بیاد ایده‌اشو تست بکنه. و من اصلا احساس میکنم یکی از آینده‌های ترایب آنلاک کردن یا معرفی کردن نوع جدیدی از آنترپرنورها و کارآفریناست، چون ایده رو دارن و خودشونو قراره درگیر یعنی الان خودت درگیر فقط این دنیا برای گیکاست الان یه جورایی. آره ما میخوایم هر هفته رو پروداکت هانت یه محصول روی ترایب لانچ بشه که طرف میخواسته یه چیزی رو درست کنه بتونه سریع تستش کنه. این ولی حالا برگردیم، الان خوشبختانه هست این تولا، ولی دوباره برمیگردیم به همون نکته که کوفاوندرها یا هم بنیانگذارا باید بتونن خودشون به تنهایی اون شرکت رو بسازن، حالا تو زمان بیشتری. و ما اینو داشتیم، یعنی مثلا محسن سیلز اند اپریشن، تو مثلا پروداکت اند مارکتینگ، من مثلا توی بخش انجینیرینگ، یعنی ما همه اون بخش رو داشتیم. بعدش حالا اومدیم آدما رو هایر کردیم که بتونیم سریعتر برسیم به اونجا. هر تیمی هم تیم خودش رو ساخته، کالچر خودش رو ساخته. دقیقاً یعنی ترایب‌های مختلف ساخته. خیلی جالبه که بعدش حالا در نهایت چطوری میتونیم کاری کنیم که آدما سیلو نباشن توی این شرکت. اون حالا بعدش مشکل هست که اونم خودش یه مسئله دیگه است که اونم رسیدیم که الان دواشاش بهش میرسیم راجعش صحبت میکنیم. اصلا هدف پادکست اینه که از ویگو همینطوری تو مسیرش ما داریم میگیم چی داره میشه. آره خیلی جالبه. ولی حالا برگردیم فقط پروداکت مارکت فیت رو تمومش کنیم که بعدش میتونیم بریم بعدش ما ولیدیشن رو پس رد کردیم و دیدیم یه همچین چیزی هستش. ما واقعا از وقتی که من فکر میکنم مثلا اول پروداکت جوابگو بود دیگه، اول اومدیم یه جوابگو رو درست کردیم، دیدیم تو ایران مثلا کورا نداره، یه چیزی مثل اون رو زدیم، بعد دیدیم خب محصول آماده است، حالا بیا برای سازمانا بدیم. بعد تو ایران یادت باشه ما با چندین تا شرکت‌های خیلی بزرگ رفتیم و دیدیم حاضرن پول بدن براش، گفتیم خب پس تو ایران حاضرن اینا پول بدن اینا. و جالبیش این بود ما فقط رفته بودیم ایران مراسم عروسی رو بگیریم، این شد. یعنی دیدم که مثلا ما 3 ماه 4 ماه اینا تو ایرانیم، کاری نداریم بکنیم، یعنی از راه دورم سخته، اینو زدیمش. به عنوان پروژه جانبی بود. چی میگن به اصطلاح، میگن تو یه جمله هست میگن از تو حرکت از من برکت، یا تو یه کاری میکنی همه کائنات دست در دست هم. واقعا همونطوری شد. ما همه تک تک عزممون رو جذب کردیم دیگه، خدا کمک کرد کردم. دقیقاً بعدش برگشتیم اومدیم تورنتو، هممون تو یه زمان تقریبا اومدیم تو تورنتو. همیشه هم می‌خواستیم یه کاری بکنیم. قبلا تو یه بار اومده بودی آمریکا که با هم دیگه خواستیم مثلا یه کاری کنیم، بعد حالا اون نشد اینا. همیشه می‌خواستیم یه کاری بکنیم. بعدش تو محسن گفتیم بیا ما میایم اینو مارکت کنیم بفروشیمش و اینا. بعد من یادمه یعنی ما 2 هفته بود که فقط رو پروداکت یکم کار کردیم ورژن انگلیسیش، بعد 2 هفته هم شما زمان گذاشتیم و 5 تا مشتری داشتیم باهاش داشتن پول میدادن بهمون. یعنی توی یه ماه در واقع ما رسیدیم به یه جایی که $1500 MRR در واقع، که خیلی عجیبه. یعنی دوباره میرسیم به همونی که فاوندرها میتونن یه لوپ کامل ببرن، یعنی سری لندینگ پیج و مارکتینگ و سیلز و اپریشن و اینا رو همه رو هندل کردیم 5 تا سری اولش. دقیقاً. حالا بعدش برمیگردیم که حالا ما اومدیم گفتیم این پلتفرم هوریزونتال رو داریم، ولی اگر که این مثلا اینو بگیریم مثلا در واقع سکتورهای مختلفی که میتونیم ما بگیریم، حالا اینم عمقش، یعنی تعداد فیچرها اگه در نظر بگیریم،
اول کاری، حالا من دارم با دست اشاره میکنم، بعضیا پادکست میبینن شاید نبینن، ولی یه خط داره میکشه. خب ما حالا الان یه بخشش رو میخوایم بریم تا 100ش، یعنی بگیم ما دیگه میخوایم بهترین با همین پلتفرم افقی که داریم میخوایم یه بخش رو عمودی تا تهش بریم که اونو انتخاب کردیم الان مثلا کاستمر ساپورت یا ساکسس کامیونیتی. البته هنوز داریم در واقع روش فکر میکنیم. میگن اولش یه جا رو نیل داون کن، چکشکاری کن. اول یه جا رو کامل جا پا. و حالا این تیکه رو چرا ما اومدیم اینو انتخاب کردیم؟ خیلی دلیلا داره. یه دلیلش اینه که ما انواع مختلف شبکه اجتماعی، یعنی در واقع آنلاین کامیونیتی میتونیم داشته باشیم، ولی یه مدل هست مثلا برند آنلاین کامیونیتی. خب برند آنلاین کامیونیتی یعنی مثلا نایکی، اپل مثلا واقعا یه برند داره و اومده اونو میسازه دورش، که این یکی از سخت‌ترین مدل‌های ساختن شبکه اجتماعی، به خاطر اینکه یه ذره که میری جلوتر شرکت خودش جذاب نیستن معمولا، مگر اینکه مثلا شرکت که مثلا من چه میدونم اپل یا تسلا یا اسپیس ایکس که نیستش و شرکت‌ها یه مقدار طول می‌کشه تا اینکه بفهمن تسلا نیستن و اونقدر جذابیت ندارن، برای همین خیلی سخته، مقدارش هم خیلی محدوده. نمیدونم مدل‌های مختلف داره، مثلا سوشال کامیونیتی دوباره رفتیم، ولی در نهایت اینو انتخاب کردیم به خاطر اینکه اولا تقریبا هر شرکت ساس یا هر شرکتی که یه محصولی داره نیاز داره به یه سپورت کامیونیتی و خیلی راحت ما میتونیم ROI یا Return on Investment یا اینکه چقدر این برگشت، این پولی که میذاری چقدر برگشت میده به تو، اونو خیلی راحت میشه نشون داد توی سپورت کامیونیتی یا به شرکت ها. یعنی ما حتی میتونیم نشون بدیم که شما از 3 ماه بعد از 3 ماه که اومدی اینو ساختی، این محصول ما پولی که داری میدی رو بیشتر داری برمیگردی. پس برای اون شرکت خیلی ساده است که بخواد چیز کنه. چون میتونیم بهش نشون بدیم این همه سرچ انجام شده و به جای اینکه بیان به ساپورت تو وصل بشن اومدن تو کامیونیتی همونجا دیدن. من یه مثال میتونم راجع به این بزنم. ما توی ریحون توی یه بازه زمانی که مثلا ناهار و شام، خب ما مجبور بودیم خیلی کاستمر ساپورت و آدمایی که بتونن جواب چت و تلفن رو بدن بگیریم و بزرگترین هزینه‌مون هم شاید توی هد کاونت اون قسمت بود. و توی یه بازه زمانی ناهار و شام غذام چی شد بیشترین چتی بود که با ما میگرفتیم. خب به ما هم ربط نداشت که رستوران داره دیر میبره دیگه، ولی حالا فعلا باید قرش رو تو اون استیج از زمانی ما میگرفتیم. و یه سرویسی بود که ساپورت هیرو به ما کمک میکرد، میگفتش که نگاه کن الان چند نفر دارن برات مسیج میزنن، مثلا 3000 نفر غذام کو، این سوال تکراری رو من برات یه جوری هندل میکنم که به جای که وقت این همه آدم گرفته بشه که میتونی ترجمهش کنی، وقت این همه آدم مثلا 10 نفری دارن ساعتی مثلا $10 ازت میگیرن، $100 داری بابت اینا میدی که به همه این یه کار تکراری رو برات انجام بدن. من این پروسس رو برات اتومات میکنم، جواب اینا رو جواب میدم و خیلی راحت میومد ریترنش رو میگفت اگه تو به طول من تو $30 بدی من برات ماهی $100 سیو میکنم. دقیقاً این انقدر تنجبل و قابل لمسه که دیگه یعنی تو میتونی مطمئن شی که طول تو هیچ وقت از دست نخواهی داد، چون همیشه داری براش پول سیو میکنی. دقیقاً. حالا یه دلیلش همینه، نگاه کن مثلا تو توی بقیه مدل های کامیونیتی خیلی سخت‌تر اینو نشون بدی. حالا یه قدم بریم عقب، ما میتونستیم بریم تمرکز کنیم روی شرکت ها یا میتونستیم تمرکز کنیم روی کریئتورها مثل یوتیوبرها، مثل کسایی که شاپ خودشونو دارن، یعنی یه شخصه. دوباره مثلا ما اومدیم گفتیم که اونم بذاریم فعلا کنار، میتونیم ما یعنی توی این خط افقی که ما کشیدیم اونا رو هم میتونیم کاور کنیم به خاطر اینکه ما یه پلتفرم هستیم، اما اول کدوم تیکه رو به قول تو نیل داونش کنیم که چکشو بکوبیم که ما بهترینیم توی این. دوباره مثلا اونجا هم دوباره کلی تصمیم گیری بود، ولی دیدیم امتحانش کردیم. یعنی من داشتم پرایسینگ رو میگفتم، اول گفتیم انترپرایز داریم، بعدش یه پرایسینگ دیگه داشتیم اسمش رو گذاشتیم پریمیوم که پرسونا هم هست، یعنی پرسونایی که اون شخصیتی که ما بهش میفروشیم چیه، تو اونجا یه شرکت ساس یا در واقع فروش کالا هستش این شرکت، یا مثلا شرکت به قول معروف مارکت پلیس، یعنی دو ور داره، عرضه تقاضایی توشه، مثلا یه همچین حالتی. بعدش اومدیم گفتیم خب بیا یه پرایسینگ هم بذاریم امتحانش کنیم برای کریئتورها، اونم گذاشتیم. متوجه شدیم که چرن ریت خیلی باله. چرن یعنی چی کلا؟ چرن یعنی که مشتری که میاد بهت پرداخت میکنه یه مدت بعد میره
خیلی توی بیزنس های ساس واژه نرمالی هستش و تو میخوای چرن کمی داشته باشی. مشتری از دست داده، از مشتری از دست داده، تو میخوای این چرن یا چرخش مشتری یا هر چی اسمشو بخوای بذاری، میخوای اینو کم کنی تا میتونی. به خاطر اینکه تو اگه بهترین فروش هم داشته باشی، مثلا من چه میدونم ماهی مثلا $100,000 اضافه کنی، اما اگه ماهی مثلا بیای $90,000 چیز کنی یا مثلا یه چرن داشته باشی 20%، آخر کاری مثل یه به قول معروف بهش میگن فکر کنم یه جنگلیه که در واقع انگار داری میسوزه، از هر چقدر که تو داری جنگله رو بزرگتر میکنی اما از داخل داره این جنگله میسوزه و تو نمیخوای یه همچین چیزی رو داشته باشی. ما اومدیم دیدیم که مثلا برای مشتری های کریئتورها این چرن خیلی بالاست. حالا دو دلیل داره، یکی اینکه محصول ما شاید آماده نیستش به اندازه کافی، اما یه دلیل دیگهش اینه که کلا تو آنلاین کامیونیتی ساختن کار سختیه. باز میگم 10% تکنولوژی، تو 10% قضیه رو میتونی حل کنی، اون 90% خود اون شخصه که باید بتونه اینو بسازه و اکثرا جوگیر میشن میگن من میخوام یه دونه کامیونیتی بسازم، بعدش میگن چقدر کار سختیه ساختن این نتورک. و نتورک هم معمولا حالا تو کامیونیتی ما خیلی این آموزش هم داریم برای ساکسس که آقا تو به جای اینکه بیا یه لانچ بزرگ داشته باشی همه مشتریاتو مثلا دعوت کنی، بیا از مثلا این لیدرها شروع کن. معمولا هم کامیونیتی ها رو ببینی همین شکلی، یعنی هابیستا برای همین بهترینن، کسایی که برای خوشحالی خودشون یه دونه شبکه درست میکنن. مثلا خود ما برای آیفون مثلا ساختیم، اول خودمون آیفون رو باش حال میکردیم، اومدیم اون ساختیم و دوستامون که آیفون حال میکرد نیومدیم به رندوم آدمای مثلا تصادفی بگیم آقا بیا جوین شو مثلا یا بیا عضو شو. خیلی اینا مهمه. برای همین دیدیم چرن خیلی بالاه، یعنی از دست دادن مشتریمون خیلی زیاد هستش برای مشتریایی که کریئتورن. گفتیم فعلا بیا اینو بذاریمش کنار، بیایم اول همین شرکت رو بزنیم، چون یه در واقع داریم براش پول سیف میکنیم، چرا نکنیم این کار؟ و خیلی ساده است و همون اومدیم انتخابش کردیم. مسیج مارکتینگ خودمون هم فیکس میکنه، پروداکت رودمپمون هم مثلا چی اول بسازیم، چون ما کلی ریکوست از مشتری داریم نمیدونیم کدومو باید پرایورتایز کنیم بسازیم اول. آره خیلی راحت میگیم نه، میگه که طرف میگه من میخوام زوم اینتگریشن داشته باشم، زوم به درد ما نمیخوره، نه. اما مثلا من میخوام لایو استریمینگ داشته باشم برای اینکه مشتریامو خوشحال کنیم. مثلا ما هدفمون اینه که مشتریامون رو خوشحال کنیم، اینه دیگه. در نهایت میخواد حالا چطوری خوشحال میکنیم؟ برای ساپورتش، برای اینکه بخواد فیچر ریکوستاشو مثلا مرتب کنه برای مشتریامون، برای اینکه بخواد نالج بیسش رو درست کنه، بیاد مثلا اونجا اون محتوایی که آموزش اون محصولش رو بذاره، برای اینکه متوجه بشه کدوم یکی از این مقاله بهتره کدوما خوب نیستش، برای اینکه ایونت آموزشی درست کنه برای چیزا، رویدادهای آموزشی. برای همین خیلی راحت میکنه تجربه، یعنی ترتیب گذاری در واقع این فیچرهایی که می‌خوایم بزنیم یا اپ هایی که می‌خوایم بسازیم. ما یه مدت خیلی زیادیه که داریم راجع به قیمت گذاری و پرایسینگمون صحبت می‌کنیم، خیلی هم چالنجینگه و چون تو جایی هم که می‌خوای بر اساس سایز کمپانی‌ها می‌خوای ازشون پول بکنی دیگه، یعنی هر چی کمپانی بزرگتری، تو نمی‌خوای مثلا کمپانی که مثلا سایز مثلا کمپانی آی بی ام همونقدر پولی بده که کمپانی کوچیک داره میده. تو این حرفات که الان داشتی میزدی که مثلا گفتی الان هفته مثلا اولش میخوان شروع کنن، خیلی اکسایتدن و جوگیرن، بعد یهو میبینن خیلی کار سختیه، داشتی میگفتی یه به ذهنم رسید، دارم بلند فکر میکنم البته ها و مشکلاتش هم میتونم تو ذهنم فرض بکنم، ولی همینجوری میخوام لایو ازت بپرسم ببینم فکر چیه تو راجع به نیده. آیا تا حالا مدلی دیدی که مثلا سافر از سرویس باشه ولی تو طول زمان بدون هیچ تریگری گرونتر بشه؟ یعنی بگی آقا من قانونم اینه که من ماه اول ازت $10 میگیرم، ماه دوم ازت $20 میگیرم، ماه سوم ازت $30 میگیرم، ماه ازت $40 میگیرم. همین چیزی دیدی حالا؟ نه راستش، یعنی معمولا مدلی که من دیدم اینه که مثل اپ‌های آیفون این اپ پرچیس داره، یعنی تو همینطوری میری جلوتر هی چیز میشه، ولی من احساسم اینه که این یه ترسی رو برای مشتری ایجاد کنه. ببین از یه نظر خوبه چون پیش بینی رو آسون میکنه. مثال بخوام بزنم، ما یه دلیلی که داریم الان اصلا پرایسینگمون عوض میکنیم، ما الان پرایسینگمون اینطوریه که بر اساس تعداد کاربرهای فعالت پول میدی، هر 1000 تا، یعنی 1000 تا روی پکیج هستش، بعد به ازای هر 1000 تا اضافه باید بیشتر پول بدی. حالا توی پریمیوم یه مقدار، توی انترپرایز یه مقدار باید بیشتر بدی به ازای هر 1000 تا. یه مشکلی که ما داریم اولا اینه که این ضد چیزیه که ما میخوایم. ما میخوایم طرف تا میتونه کاربر بیاره، به خاطر اینکه میخوایم آدمای بیشتری ما رو ببینن، پروداکت ما رو بشناسن و ازش استفاده کنن و خودمونم موفق تر بشه. ولی خب پرایس رو داریم یه جوری میکنیم که یهو خیلی بیشتر میشه پولی که میگیریم. ولی مهمترین ترسی که وقتی با مشتریامون صحبت میکنیم اینه که میگن که من چه میدونم،
که مثلا 6 ماه دیگه قراره چقدر آدم داشته باشم. من نمیدونم مثلا قراره 1000 تا داشته، ممکن 100,000 تا بشه، من نمیدونم که ممکن یهو پخش بشه زیاد بشه. ما این تیکر رو میخوایم درستش کنیم که حالا اینو دلیلی که داره اینه که ما داریم میریم مدل پر ایجنت یا پر ادمین، به جای اینکه به ازای کاربرای اکتیو پول بگیریم، به ازای کارمندهایی که این شرکت داخل کامیونیتی داره میخوایم پول بگیریم که اون مشکل رو هم حل میکنه. همینی که گفتی که مثلا ما الان آی بی ام مشتریمون هستش، پایپ درایو و کانورت کیت هم مشتریمونن، اما ما انتظار داریم آی بی ام باید بیشتر بده از مثلا کانورت کیت یا دیکاتلون یا مثلا اینا، ولی داره کمتر میده. چرا؟ به خاطر مدلی که الان داریم اونا دارن اصلا داخلی استفاده میکنن. هم اون مشکل رو میتونیم باهاش حل کنیم، هم این مشکل پردیکتبل بودن یا پیش بینی کردن اینکه چقدر میشه هزینه، چون اینو میخوان یه بودجه‌ای بگیرن نمیدونن چقدر. حالا این روشی که تو میگی خب یه خوبیش اینه که خب بودجه رو درست میکنه، ولی یه بعدیش یه مورد دیگه هم اینه که تو فکر کنم تو ذهنت این بود که جنبه ترایال ریز داره، خیلی هم خب اونو میشه جورای دیگه درستش کرد. آره اونو میشه جورای دیگه فکر کنم درستش کرد، ولی فکر کن مثلا توی طولانی مدت تو از اول داری به طرف میگی که تو بیا از محصول من استفاده کن، ولی بعد از چند سال باید بری یه جای دیگه. نه شاید که تو شاید میتونی بگی پروداکت هم $300 ولی ته 12 ماه وقت داری به 300 برسی. اگه تو این 12 ماه پروداکت رو ساختی، حالش هم کردی، اینوست هم کردی، یعنی احساس می‌کنم حتی میتونه یه هایپ مارکتینگ جالب هم میتونه داشته باشه. حالا باز رو همین ایده بخوام، خیلی جالبه، شاید کار کنه. بعد اصلا ما این مدت برای قیمت گذاریمون با خیلی‌ها صحبت کردیم. من با کوفاندر اینترکام صحبت کردم، با کوفاندرهای دیتا داک صحبت کردیم، با نمیدونم مسئول پرایسینگ اطلسیان صحبت کردیم، همه اینا رو مثلا صحبت کردیم. خیلی چیز پیچیده‌ایه که بخوای تو این پرایسینگ رو بذاری و اکثرشون هم میگن باید امتحان کنی. یعنی پرایسینگ رو هی باید امتحان کنی، اجرا کنی، سعی کنی که آدما رو ببری روی همون آخرین پرایسینگی که داری، نذاری توی لگسی به قول معروف یا پرایسینگایی که قدیمی بودن بمونن و اینا. بعضی از این چیزا رو باید امتحان کرد. حالا اضافه تر بخوام بکنم، من یه محصولی گرفتم خیلی جالبه برای ورزش، اسمش هست 7 minute sport یا 7 minute workout یا یه چیزی توی مایا، که تو 7 دقیقه من روزی 7 دقیقه مثلا ورزش میکنم. اپی که خیلی دیزاینش مشکیه، این یکی حالا سبزه، شاید مثلا دیزاین مشکی، شاید داخلش حالا چیز باشه، فرقی نداره. ولی جالبی قضیه اینه که تو 7 دقیقه مثلا ورزشتو میکنی، بعد فکر کنم ورزش‌ها هر کدومش مثلا 40 ثانیه است، یه 10 ثانیه هم اون وسطش چیزه، حرکتای چیزی خیلی هم سخته، یعنی آخری کاری قشنگ قلبت میزنه و داری عرق میکنی تمام. حالا بر اساس یه تحقیقات علمی هم هستش که این مثلا میتونه اندازه یه ساعت ورکاوت چیز کنه. اینتروال دیگه. آره اینتروال بین هر چیز فقط 10 ثانیه، یعنی تو هنوز دیگه نفست داره بند میاد، داری هی حرکت میکنی و حرکتاش هم ترتیبش خیلی جالبه. اما یه کار جالبی که داشت این بود که تو میتونی پول بدی، ورزش‌های جدید بگیری، حالتهای مختلف، ولی گفته که اگر مثلا 7 روز پشت سر هم ورزش رو انجام بدی مجانی برات آنلاک میشه. خیلی جالبه، به خاطر اینکه یا مثلا اگه مثلا 4 در برسی، مثلا یه ماه پشت سر هم این یکی ورزش آپدیت میشه. جالبی موضوع اینه که یعنی داره این میدونی چه حالی میده بهت، یعنی اولا که مطمئن میشه پروداکت کار خودشو میکنه، دو خلوص نیت پروداکت دقیقاً مشخصه. یعنی شاید یه همچین چیزی شاید برای تو بهتر باشه. یعنی مثلا اگر که تو من چه میدونم 10 تا ممبر اول تو این زمان دعوت کردی، یه ماه مجانی. میدونی یعنی یه همچین چیزی به نظرم منطقی تر هستش. یعنی تو تشویق، چون این چیزی که تو گفتی بیشتر حالت تنبیه داره میدونی، این هم یه تشویقه. آره نه، تو خیلی خیلی نکته جالب و خوبی گفتی و ساینسش همون اینستنت گراتیفیکیشن و دیلیت گراتیفیکیشن. حتی یه حالت دیگه اینه که ما خیلی سرویس‌ها رو دیدیم، اتفاقا خودمونم می‌خوایم اینو امتحان کنیم، که مثلا تو میری داخل این سرویسه بهت میگه که اگر که مثلا توی 3 روز آینده مثلا تصمیم بگیری که پول بدی، یهو برات من چه می‌دونم ماه اول مجانی، یعنی که لایف تایم مثلا تو 10% تخفیف خواهی اون. خب دارن تایم لیمیت بهت میدن دیگه، اون داره تصمیم گیری تو رو داره چیز می‌کنه، اون بیشتر یه جور دیگه این قضیه است. ولی کلا پرایسینگ خودش میتونیم کلی در موردش صحبت بکنیم. آره و میگم تموم شدنی هم نیست. من فکرم نکنم که مثلا
من فکر کنم مثلا اگه مرد 90 ساله‌مو یعنی از الان تا 90 سالگی ما همینجوری استارتاپ ران بکنیم، سر 90 سالگی ما هنوز اینجوریم که آقا پرایسینگ چیکار باید بکنیم، ولی یعنی واقعا you cannot really find یه فرمول نمیتونی پیدا بکنی که به همه چی ربط پیدا بکنه. ولی نکته آخر اینه که من با همه این آدمایی که صحبت کردن که آدمای خیلی باهوشی ان، خیلی باهوش، خیلی جالبه. مثلا میرم تو جلسه یه داکیومنت نمیدونم مثلا یه 10 صفحه‌ای هم آماده کردم، دمشون هم گرم، قبلش نشستن خوندن، همه رو روش کامنت و اینا هم گذاشتن. میرم اونجا مثلا میگم چرا این مثلا میخوایم اینطوری کنیم، میخوایم اونطوری کنیم. خیلی جالب بود. یه تیکر رو خاطره تعریف میکنم برای دیتا داگ بود، چون ما خودمون دیتا داگ رو داریم استفاده میکنیم برای دوستایی که نمیدونن. برای تو ایران خود آدما می‌نویسن، یعنی با مثلا ELK میگن با کیبانا و اینا خودمون درست می‌کردیم. ولی یه سیستمیه که مثلا برای سرورات می‌خوای ببینی همه لاگ‌های سرورها بیاد یه جا، بعد گرافشون کنی و سرعت سرورات ببین چند تا نود داری، نمیدونم مثلا اگه کوبرنتیز مخصوصا هستی چیکارا می‌کنیم، همه اونا توی یه جاه. یعنی تو می‌تونی توی یه جا ببینی که مثلا این ارور پیش اومده، این فانکشن‌ها استفاده شده بوده توی کدت، این تیکش ارور داده، اینم لاگاشه، اینم CPU یوزجت مثلا توی اون لحظه، همه اینا رو بهت میده. یکی از سرویساییه که ما الان داریم ماهی فکر می‌کنم 2000 خورده دلار بابتش پول میدیم با افتخار. یعنی من واقعا خوشحالم انقدر پرایسینگش رو خوب درآوردن که من دارم خیلی هم جالب بود. مثلا ما اول $1000 بودیم، بعد سرورای اومدیم توی ریجنای دیگه لانچ کردیم، مثلا تو اروپا و توی استرالیا و توی سنگاپور، برای اینکه الان قوانین GDPR و اینا یوزجمون رفت بالا. من یه ایمیل اومدم که برام اومد که از کاستمر ساکسس تیمشون که تو یوهویی این استفادت زیاد شده، اگه اشتباهی زیاد شده مثلا میخوای برات مثلا برگردونیم پولش. اصلا خیلی برام جالب بود. باش گفتم نه ما واقعا داریم سرورامون رو زیاد میکنیم. گفت پس اگه اینطوریه بیا رو این یکی پلن که مثلا برات ارزون تر بشه. خیلی جالب بود اصلا این ترانزکشن. خلوص نیت واقعا مهمه. آره ولی خیلی جالب بود. من با حالا سازنده این محصول که طرف تایتلش از CPO ولی پرایسینگ رو این تعیین کرده، نمیدونم همه سیلز رو این انجام میداده، همه کارا رو تو شرکت این میکنه. خیلی جالب بود. میرفتم مثلا میگفتم ما میخوایم این کارو کنیم، ما میخوایم این کارو کنیم، ما میخوایم این کارو کنیم، و یه خنده ای میکرد میگه خب چرا این کارو نمیکنی. بعد مثلا حالا ماجرا رو بخوام بگم، میگفتم که میگفت چرا مثلا به جای اینکه بیای نمیدونم تعریف کنی رول ادمین، بعد ادمین این پرمیشن ها رو داشته باشه، بعد اینا رو بیا شارژ کنی، چرا نمیگی که مثلا بیا ایمیل دومینش اگه فلان بود اونا رو شارژ کن، اونا رو به عنوان ایجنت بگیر، یعنی ایمیل دومین شرکت بود بیا اونو در نظر بگیر. بعد من بهش گفتم که آخه یه نفر میتونه مثلا بیاد اول با یه دومین دیگه ساین اپ کنه، بعدش بیاد که برای شرکت نیستش، بعد تازه بیاد همه رو با دومین شرکت در واقع اینوایت کنه که در واقع سیستم ما رو گول بزنه که پول نده. بعد دوباره یه خنده‌ای خیلی جالب بود، مثلا یه خنده‌ای می‌کرد. بعد مثلا تو این سبکا که مثلا پسرم تو مثلا میگفت که مثلا تو چرا نگران اینی که سیستم تو بازی بدن برای پرایسینگ؟ گفتم خب بازی میدن سیستمو، مثلا به نظر چیز بدی نیست که بازی بدن؟ میگفت نه این چیز خیلی عالیه که بازی بدن سیستم تو، به خاطر اینکه تو در واقع داری اجازه میدی بذار سیستم تو بازی بدن، بازی که دادن یه جوری پیدا کن که بتونی این آدمایی که دارن بازی میدن رو پیدا کن، بعد برو باشون صحبت کن ازشون پول بیشتر بگیر. برای فاوندرام خیلی لذت بخش خواهد بود که بدونن دارن سیستمشو بازی میدن. آره اصلا خیلی جالبه. خیلی برای من اصلا این مدل حرف زدن، مثلا ما هم البته چون ایران بزرگ شدیم خیلی یه مقدار متفاوت هم هست مدل ذهنی و فکریمون که کسی یه موقع سرمون رو کلا نذاره و اینا، ولی خیلی برام جالب بود. میگفت بذار سرتو کلا بزن، بذار بازی بدن سیستم تو، بعدش برو پیششون بگو که حالا تو الان این 20 تایی که ما رو بازی دادی حالا عملاً گیر افتادی تو سیستممون، بیا مثلا اینا رو. اینی که تو داری میگی ببین مثلا آمازون یه اسلوگنش هست customer obsession. آره world's most centric customer service، یه همچین چیزایی. و من اون اوایلم که اومدم کانادا مثلا خب دیدی که اینجا مثلا تو والمارت میری خرید میکنی یا مثلا آمازون خرید میتونی بکنی، تا 30 روز اگه واقعا بازم بکنی استفاده هم بکنی میتونی پس بفرستی، هیچ سوالی ازت نمیپرسن، یعنی میری اونجا مثلا میذاری پس میفرستی پولت هم میگیری برمیگردی یه چیزی. و من اون اوایل که اومده بودم کانادا این بین ایرانی‌ها این زرنگی و تیزبازی که مثلا میرفتم کمپینگ، مثلا همه وسایل کمپینگ و چادرش اینا رو میگرفتم، بعد کمپینگ تمام شد میرفتم پس میدادم، یا مثلا واقعا مثلا من دیدم مهمونی میگرفتن از مبل و همه چی رو میخریدن. ببین من یه خاطره همین تیکه برات بگم. من یه جایی توی صف وایساده بودم با الناز همسرم، جلویمون یه خانومه بودش رفتش با کاستمر سرویس اونا صحبت کرد، یادم نیست کدوم مغازه بودش، رنگ مو خریده بود، رنگ موی روی موش بود،
و رنگ مو هم انگار چند بار میتونی استفاده کنی. اومده و میگه من از این رنگ مو راضی نیستم، تازه این تموم شده بود تقریبا، یعنی مثلا اگه میتونی 5 بار استفاده کنی تا که پولشو پس بگیره. ولی در نهایت برای این شرکت‌های بزرگ اون در واقع امتیازی که میگیرن، اون ارزشی که ایجاد میکنن برای اون تیکه، مثلا من الان آمازون، من همه چی از آمازون میخرم چون میدونم بخوام پسش بدم یه پرینت میگیرم میذارمش هر پست آفیسی که دور و بر هستش، همون لحظه پولش برای من پس میاد. میدونی یعنی مثلا دقیقاً من می‌خواستم همین رو بگم. میگم مثلا حالا مثلا تو این فاز کووید و اینا من خیلی فاز اینو گرفتم که بیزنس‌های کوچیک و اینا رو آدم یکم اسپانسر کنه، ساپورت بکنه، بیزنس‌های لوکال و اینا رو. یه بار ما اومدیم یه همچین کاری بکنیم، واقعا از یه چیزی که تو آمازون پره خریدیم، از یه مغازه خریدیم، یه چیزی توش نبود و اینا، دیگه برو با یارو بحث کن، کل کن، بده بره. واقعا چون که آقا واقعا من اون موقع فکر کنم چقدر ما زرنگیم و این کارا رو مثلا ایرانی‌ها میکنن اینا، ولی واقعا انقدر یواش یواش 2-3 بار ممکنه گیم میشی، اون اولش 3-4 بار ممکنه سیستم تو گیم میکنن، ولی بعدش اون اعتمادی که تو جلب میکنی واقعا میارزه به 3-4. شاید واقعا مثلا من دیدم یه نفر کامنت گذاشته بود همین امروز زیر یکی از پست‌های پادکست که آقا دلیل برشکستگی ریحون مثلا ما بودیم که کدای تخفیف شما رو اینقدر گیم کردیم توی خوابگاه، هی کباب بره بگیر و نمیدونم اینو بگیر و اینا. حالا نمیدونم، مثلا اولی که خب دمش کم، مثلا ما اتفاقا پایین شنیدن این چیزا نیستیم، حالا جدا از کف خواب بازی که در آورده و حالا واقعا هم شاید دلیل شکست ما بوده تا حدی، ولی خب تا یه حدی هم ما میدونستیم داریم گیم میشه، یعنی ما از قصد کد تخفیف ما که برام نیستیم کد تخفیفمون داره چند بار استفاده میشه، ولی خب به اورنسش برامون میارزید، به اینکه تو خوابگاه داری جار میزنی که آقا یه کد تخفیف مثلا ریحون داره آره که هم زرنگی که آقا اوه بودو تا کد تخفیف بررفته، یعنی ما اینا رو مثلا ازش بودیم، در جریان بودیم و اینا همش تکنیک یا حالا بر اساس تجربه یا حتی تکنیک هم اگه نباشه دیتایی که جمع می‌کنی بازم دیتای ولیوبلی. دقیقاً میدونی؟ دقیقاً. آره خیلی جالبه وقتی حالا یه مقدار فرق داره اصلا مدل ذهنی. میگن مثلا بومی سازی یه استارتاپ به خیلی چیزا بستگی داره، یعنی یه سری چیزا ممکنه اینجا کار کنه جای دیگه کار نکنه، یعنی خیلی از این چیزایی که داریم صحبت میکنیم شاید اینجا الان منطقیه تو این شرایط تو این زمان. آره. واسه همین گفتم تا 90 سالگی باز ما اینا رو بحث کنیم. آره. باز دوباره یه تاپیک جدید دوباره آره. بحث کنیم. پرایسینگ دوباره جدیده، دوباره پروداکت ساختن جدیده. واسه همین میگم نمیتونی واقعا یه فرمول بخونی یا یه کتاب بخونی و بگی من بلدم این کارو بکنم. این استارتاپ موفق، استارتاپ بعدی لزوما موفق نیست، یا اگه استارتاپ قبلی شکست خورده است معلوم نیست استارتاپ بعدی. یه جمله هست که خیلی جالبه، نمیدونم دفعه پیش صحبت کردیم در موردش یا نه، اما دقیقاً برای ما لااقل مصداق میکنه که میگن معمولاً کوفاوندرها دفعه اول خیلی تمرکزشون روی محصول میذارن، دفعه دوم خیلی تمرکزشون روی گو تو مارکت یا استراتژی مارکت و بازاریابی و فروش در واقع میذارن و برای ما خیلی صدق میکنه. یعنی ما واقعا یه تمرکز، حالا یه محصولی داشتیم و فهمیدیم این محصول نیازش هست، اما تمرکز اصلیمون رو از هایرینگمون هم معلوم، اولین هایرینگمون که خوشبختانه خیلی هم شانس آوردیم در واقع در زمین بازاریابی بودش و واقعا خیلی تاثیر داره این. من احساسم و برای من حتی همون تجربه هم جالبه که با اینکه این هم آدم تا اینترویو کردیم و هایر کردیم، باز حتی اون فرمول کردن که آدم چجوری هایر بکنی هم سخته. هایرینگ اصلا خیلی سخته. اصلا ما خدا رو شکر خیلی سریع تو یه هفته یه کار دادیم بهش، یه نتیجه گرفتیم، سریع تصمیم گرفتیم و ما اون حالا من خودم خیلی به قول معروف یه استراتژی هست میگن hire fast fire fast، یعنی که زود استخدام کن زود اخراج کن. من به نظرم این اصلا از نظر در واقع اعصاب نمیخوام بگم، از نظر اینکه بالاخره تو خلوص باید داشته باشی، خلوص نیت باید داشته باشی تو این، یعنی از نظر انسانی کار درستی نیستش. خب ولی ما اتفاقا من بیشتر میگم مثلا هایر تو خیلی زمان بذار که پیدا کنی، اما اگه اشتباه کردی واقعا باید زود بدی بره. یعنی واقعا استارتاپ آی بی ام که نیستیم که مثلا بتونیم تحمل کنیم. یه استارتاپ تحملش رو نمیتونه داشته باشه. تو همون کتاب اندرسون هورویتز هم اینه که واقعا اگه دیدی یه هایرت اشتباهه، گفت یعنی واقعا یه چپتر کاملا راجع به فایر کردن و اخراج آدما داره و ببینی که چقدر با اون حسای اولیت، یعنی تو مثلا به عنوان یه آدم، تو اگه فکر میکنی یه مدیر
خیلی خوب. من خیلی از آدما رو میبینم که مثلا یه سری کارا رو فکر میکنن، بعد فکر میکنن خیلی آدمای خوبی ان که اون کارا رو میکنن. یعنی مثلا به ضرر خود طرف هم هست. به طرف دو طرفه. یعنی مثلا یارو فکر میکنه که مثلا من اگه یه چند سه دیگه به این بدم، اگه یه کم دیگهش مهلت بدم، اگه یه کم دیگهش فرصت بدم، کار درستیه. در صورتی که میبینی تو کتاب تکنیکالیتی این قضیه و تجربه میکنی یواش، میبینی که واقعا احتمال این که اون با یه چانس دادن دیگه اون مشکل حل شه خیلی کمه. و از یه طرف دیگه اپورتونتی اون آدمو برای اینکه بره یه کار دیگه پیدا بکنه هم داری تلف میکنی و داری از اون وقتشو داری ازش میگیری، داری از طرف وقت دقیقاً وقت طرفو هدر میدی. ولی یه چیزی که برای من خیلی مهمه، حالا تو شرکتم خیلی خوبم سعیمون برای اینه که لااقل اجراش کنیم، اینه که کسی نباید از اخراج شدنش سورپرایز بشه. یه طرف باید، یعنی به طرف خیلی مهمه که باهاش صحبت بشه که آقا تو مشکلت اینه، تو الان این موضوع، و شاید مشکل اون نیست، مشکل در واقع تطابق اون شخص با شرکته در واقع، که مهمترین چیز اتفاقا این که آدما با هم دیگه این تو میگن 10 تا نفر اولی که استخدام میکنی تعیین میکنن بقیه چه شکلیه. من موقع اخراجا راستشو بخوای هر موقع که مثلا یه اگزیت اینترویو داشتم با یه نفر، همیشه تو اون جلسه من از خودم، یعنی خودم ناراحت، یعنی یه فیلیر خودم رو میدونستم، یعنی من تو هایرینگ اشتباه کردم که الان رسیدم اینجا و دارم این هستش. ولی تا زمانی که به نظر من به طرف داریم فرصت رو میدیم، ولی فرصت دادن نیست، بیشتر اون بحث ارتباط یعنی گفتن و اون کامیونیکیشن هستش که خیلی مهمه که مطمئن بشیم. و ما یه 3 ماه داریم که همه رو خیلی هم جدی میگیریم دیگه. از وقتی استخدام میکنیم مثلا از اولم رو کلندر میذاریم که 3 ماه دیگه قرار این بشه، یه بار اول 2/3 در واقع 2 ماه که میشه باهاش صحبت میکنیم، یه بار 3 ماه، و خیلی اینو جدی میگیریم. ولی هیچ وقت کسی که مثلا کم پیش اومده، واقعا ما کم آدم اخراج کردیم، اما اونایی که اخراج کردیم سعیمون لااقل بر این بوده که تو اون 2 ماه دقیقاً میدونه که چه چیزی باید بهتر بشه یا چه چیزی رو باید تو شرکت تغییر بده. شاید اصلا باید یه چیزی تو شرکت ما درست کنه که اون حالت براش پیش بیاد، ولی ما سعیمون بر این بوده که این کار کنیم. کلا اون بخش در واقع رشد شرکت از 10 نفر به حالا همین الان اولش 30 نفر هستیم هم خیلی جالبه، به خاطر اینکه من یه جمله‌ای هست که زیادم استفاده میکنم، میگم که مخصوصا تو برنامه‌نویسا که یه کاریو که یه برنامه‌نویس توی یه روز انجام میده 2 تا برنامه‌نویس تو 2 روز انجام میدن. به خاطر اینکه معمولا اینطوریه که تو وقتی یه نفری، خب اصلا دقیقاً من اینو دارم احساس میکنم توی شرکت، وقتی که هر چقدر تعداد کمتره، تو فرض کن داری مستقیم راه میری، میدونی چقدر منم اذیت میشم. آره همه همجهتن. تو به محض اینکه مثلا هی آدما رو زیاد میکنی، درسته که داری به این برای بازتر میشه، یعنی انگار هر کی داره یه جهتی میره و هماهنگی اینا خیلی سخته. و تنها حالتی که تو میتونی واقعا این هماهنگی رو ایجاد کنی اون ویژن شرکته، اون در واقع آینده دورنگار، فکر کنم دورنگار اون شرکت هستش که و خیلی قشنگ کنی و باید یه داستان باشه. حالا یکی از بچه‌ها هستش که اپلای بورد داره، مارتین، امیدوارم حالا انگار یه هماهنگی هم داره میشه که شاید بیاد اینجا که یه شرکتش الان فکر کنم 1.5 بیلیون دلار ارزششه. مارتین الان نگران کوویده، باید بگم تست بدیم بیاد. آره اما من مثلا خیلی به نظر من فوق العاده بچه باهوشیه و این تیکه رو خیلی خوب در آورده. یعنی اون دورنگار شرکت، شاید دارم اشتباه میگم، دورنگار نیست، شاید ویژن نمیدونم، شاید یه چیز دیگه باشه. آره اما اون تیکه رو خیلی، یعنی داستان، حالا خودش باید ازش بپرس، یه داستانیه که شرکتش کارش اینه که آدما که میخوان در واقع برای تحصیل بیان مثلا کانادا یا آمریکا یا استرالیا انگلیس، مثلا میتونن اونجا برن نمره‌هاشون رو بدن، مدارکشون رو بدن، همه اینا رو و مچش میکنه با بهترینا. و جالبش اینه که پول از دانشگاه میگیره، چون برای دانشگاه داره سود ایجاد میکنه دیگه. اما ماجرا چی؟ اسم شرکت از اپلای بورد. ماجرا این هستش که چطوری من بتونم آموزش رو اکسسیبل کنم، قابل دسترسی کنم برای همه. حالا خودش باید بگه، من نمیخوام لوسش کنم، بعدن حالا خودش میاد توضیح میده، ولی این داستانو برای من تعریف میکنه. واقعا اون داستان طوریه که اولا خیلی تاثیرگذاره روی همه توی شرکت، و اینکه مثلا از هر کی بپرسی که مثلا چی کار میکنه اپلای بورد، همونو میگه. این خیلی مهمه. این خودش خواستم بگم بین ما همون اولم خواستم بگم، یا من و تو هم با محسن این داستانمون انقدر برای هم دیگه تعریف کردیم
که به هر کی برسیم فکر کنم دیگه الان جفتمون یه داستان داریم. آره اما این مهمه که همه کارمندا توی شرکت اینو بگن. مهم اینه که ما حالا در مورد ولیوامون این کارو اومدیم فکر کنم خوب انجام دادیم با اینکه شرکتمون ریموته، چون تو وقتی شرکت داری آفیس داری خب در و دیوار می‌نویسی این کارو می‌کنی، کارهای مختلف هست که حالا تازه اونم خیلیاشون تاثیر نداره، اما شرکت ریموت تو چطوری می‌خوای کالچر رو بسازی؟ خیلی سخت‌تره. اتفاقا توی اپیزودهای بعدی که دوباره میخوام بیارمه واقعا راجع به همین تیکه هاست، یعنی ولیو رو چجوری هایلایت میکنین، دقیقاً اسم سافتور میخوام ببریم، میخوام از تولایی که واقعا داریم استفاده میکنیم، میخوام واقعا پروسسامون رو لپتاپ باز کنیم نشون بدیم. آره خیلی مهمه، چون الان من فکر میکنم تو شرکتم تو هر 2 نفری رو بکشی بیرون بگی مثلا ولیو شرکت چیه یه چیز بگن و مهم اینه و فکرم میکنم ولیوامون یه طوریه که تو 5 تا از ولیوهای ما رو بگی مشخص میشه این ترایبه، یعنی متفاوت ارزش های شرکت ما با ارزش های دیگه، وگرنه اینکه اینا شرکت ترانسپرنت باشه یا من چه میدونم شرکت اینا همه شرکت ها میخوان خلاق باشن، همه شرکت، ولی تو چه چیزی هستش که جدات میکنه؟ و جالبه قضیه اینه که هر کدوم از این ارزش ها یکی یا چند تا از چیزاییه که خود هم بنیانگذارا واقعا اعتقاد دارن بهش، یعنی مثلا یاد دادن، یاد گرفتن یه چیزیه که من دوست دارم، تو دوست داری، محسن، این هممون همینه، اصلا کل این پادکست قضیه همینه. یا مثلا اینکه مثلا ما آدمایی رو نمیخوایم که مدیریتشون کنیم، طرف باید بیاد به ما بگه چی کار کنیم و باید پروژه رو خودش بکشه بیرون و خودش دیگه ما نباید نگرانش باشیم. مثلا اینا چیزاییه که واقعا بعضیشون متفاوته و خیلی برای استخدام ما هم بهمون داره کمک میکنه. این طرف میاد خیلی وقتا من ولیو رو نشون میدم، مثلا عاشق من خیلی همیشه این سوالم هست تو اینترویوها که مثلا کدوم یکی از این ارزش‌ها رو بیشتر دوست داشتی، بعد مثلا میگه من اینو خیلی حال کردم باهاش، بعد در مورد اون صحبت میکنیم و خودش باعث میشه که راحت‌تر بفهمیم. مثلا نکته‌ای که تو راجع به اپروچ منم تو اینترویو همیشه همین بوده، مخصوصا توی استارتاپ، یعنی توی اینترویوها همیشه با اینکه اونو اپلای کردن و دارن من اینترویوشون میکنم، ولی بیشتر منم که انگار دارم گپه. آره. من دارم میفروشم. یعنی تو اینترویوات خیلی شبیه همین پادکسته. من خیلی حال میکنم با اینترویوهای سهیل، مثلا میره در مورد مثلا سوال در مورد اینکه چه آهنگی گوش میدی یا مثلا سوالا خیلی سوالای جالبیه. چون میخوام ببینم همبازی میتونه باشه یا نه، میدونی. حالا من اینو اشاره کنم توی ترایب معمولا مثلا مراحل مختلف داریم، ولی همیشه یه دونه اینترویو آخر با سهیله، چون سهیل واقعا اینکه آدمه چه جور آدمیه از نظر فرهنگی آیا به شرکت میخوره و اینا، اون تیکر رو اصلا انگار بوم میکنه. من خیلی حال میکنم با این. چشاش نگاه میکنم ببینم یاوه‌گویی میکنه یا نمیکنه. آره دقیقاً. دمت گرم سیاوش، خیلی خیلی حال کردم. اصلا با اینکه از صبح تا الان داشتیم با هم کار میکردیم، بعد الان داریم پادکست اپ میکنیم، بعد دیگه ساعت تقریبا 9 شبه من دوباره پامپ تاپ شدم، دوباره میخوام برم بشینم کار کنم. دمت گرم، عاشق انرژیتم، خیلی خیلی لطف کردی و پس دوباره به ما قول بده که، یعنی قول که ازت نمیگیرم، میارمت اینجا دور میشینم پشت میز، آره دیگه بشیم تو این پروسس ها رو ببریم. داشتم فکر میکردم که یواش یواش بعدم نخواهد بود که همینجوری واقعا پروسس ها رو نشون، یعنی واقعا نوشن پیجمون رو باز کنیم به بچه‌ها نشون بدیم، فیگما رو نشون بدیم، نوشن نشون بدیم. آره قشنگ جالبه. آقا دمت تو گرم، مرسی، ممنونم که مرسی از وقتی بهمون دادی.